خب لایو هم ضبط میکنم. پس نکاتی که اینجا بود کرایتریان بود که این میشه معیار، این میشه معیارها، مثل همون فنومنن که جمعش میشه فنومنا، مثل همونه. دیگه چی داشتیم تو این سوال؟ نکته دیگه که داشتیم انالیسیس. این کسی میدونه جمعش چی میشه انالیسیس؟ کسی که میتونه بگه. انالیسیس. آفرین، انالیسیس. اینا هم جمعشون رو کار کرده بودیم. انالیسیس. سلام استاد، وقت بخیر. سلام و درود، وقت شما بخیر. خسته نباشید. سلامت همین باشید. آزمون چند روز پیش قلمچی هم اومده بود. آفرین. البته مال خرداد ما. آفرین، بسیار هم عالی. آره 2 تا از هم اسامی داده بود. بسیار هم عالی. پس این انالیسیس که جمعش میشه انالیسیز، ای اس آخرش میشه. پس این مفرده ولی حواستون باشه این جمعه. این جمعه دیگه. دیگه چی داشتیم اینجا؟ نکته دیگه که اینجا داریم دیگه چیز خاصی نداریم. پس اتنشن حرف اضافهش تو بود و این هم مفرد جمعشون رو گفتم. خود ماستر پی پی و شوت پی پی هم گفتم. این هم که گفتیم معترضه بین فاعل و فعله. اگه یادتون باشه این معترضه هم توضیح دادیم. یه بار دیگه من توضیحش بدم. مثلا میگه I think that he loves you. یه جمله این شکلی. گفتیم وقتی جمله واره اسمی در نقش مفعول قرار میگیره، جمله واره اسمی با در نقش مفعول قرار میگیره، چیکار ما میتونیم بکنیم؟ میتونیم این ذات رو خب پاک کنیم طبیعتا، درسته؟ حالا این قسمت رو میتونیم بیاریم وسط اینو، میتونیم بازی بدیم وسط این، معترضش کنیم. یعنی اینجوری میتونم بنویسم he I think loves you. یا میتونم چطور بگم he loves you مثلا I think. تو اخبار زیاد دیدید دیگه این شکلی. مثلا یه چیزی میگه، یه جمله درازه میگه، بعد کاما officials says یا said، هرچی مقامات میگویند و آخر میگه. زیاد تو اخبار این چیزی دیدید حتما. این هم توی بالانس هم گفتید مثلا بعضی مواقع میتونید مثلا that اینو پاک کنید بعدش رو در نظر بگیرید. آفرین. یکی از نکات بالانس این بود که وقتی می‌خواستیم ساده بکنیم I think رو پاک می‌کردیم. حالا اون که اون لایوار بودن یادشون هست. اگه کسی نکته چیزی درباره این سوال داره بهم بگه. اگه جایی براش ابهامه یا چیزی حتما بهم بگه. اگه نه کم کم بریم سراغ سوال 2. میخوام لایو زیاد طولانی نشه، در حد 1 ساعت، نهایتا 1 ساعت رو تمومش کنیم. اگه کسی نکته چیز داره حتما بهم بگه. نکته چیزی؟ خب کسی نکته نداره، بریم برای سوال 2. سوال 2 چی میگه؟ میگه shops say that، فروشگاه ها میگن که، منظورش از فروشگاه ها میگن که خب منظورش اون فروشنده هاست دیگه. خود فروشگاه که نمیتونه ان شاءالله چیزی بگه دیگه، منظورش فروشنده هاست دیگه. فروشنده ها میگن که، حالا چی میگن؟ ساختارهای used to اینا رو آورده. پس بریم یه مرور سریع بکنیم used to اینا رو، بعد بیایم سراغ این سوال. چند تا ساختار با used to داشتیم. یکی used to do something. اوکی، used که بعدش مصدر با تو میاد. used to do something. یه used که بعدش مصدر با تو میاد. اوکی، یه used که بعدش مصدر با تو میاد، قبلش هم فعل to be نیست، درسته؟ used بعدش مصدر با تو، قبلش هم فعل to be نیست. این یه عادتی که در گذشته بوده و الان نیست دیگه، درسته؟ عادتی که قبلا بوده الان نیست. I used to play the piano but I quit years ago. قبلا پیانو میزدم اما سالهاست دیگه رهاش کردم. اوکی، این باتی که آورده یعنی دیگه الان نیست دیگه. She used to live in London but now she lives in Paris. قبلا تو لندن زندگی میکرده، الان تو پاریس. پس یه عادتی که قبلا بوده الان نیست، یه کاری که قبلا بوده الان نیست. پس used بعدش مصدر با تو، قبلش هم فعل to be نیست در این حالت. یه used که بعدش مصدر با توه ولی قبلش فعل to be. اوکی، اینجا to be نبود، اینجا to be هست. این چیه؟ خب این مجهول شده دیگه. وقتی میخوایم کاربرد یک وسیله رو بگیم، اوکی، یا هدف از یک وسیله رو بگیم، از این استفاده میکنیم. مثل این the knife is used to cut bread. چاقو استفاده میشه برای بریدن نون. The app is used to track your daily steps. ببخشید استاد، این مثل همون کاربرد for به علاوه doing نبود؟ آفرین، مثل اون کاربرد for به علاوه ingه، مثل همونه دقیقاً. آفرین. The app is used to track your daily steps. پس حواستون باشه used که بعدش مصدر با تو میاد ولی یه to be قبلش هست چون مجهوله دیگه.
اوکی، چاقو استفاده نمیکنه دیگه، درسته؟ پس فرقش با بالا این بود، دوتاشون مصدر با تو بودن، یعنی آینجی و اینا نبودن، ولی بالایی تو بی قبلش نداشت، این تو بی داره. حالا بعدی مثل این دومی است، بعدی تو بی داره ولی این بعد از این تو چی میاد؟ آینجی میاد دیگه، شکل ساده نمیاد. این چیه؟ وقتی میخوایم بگیم به یک موضوع عادت داریم، وقتی بگیم بحث عادت داشتن به یه چیزیه. اینجا بحث عادت نبود، بحث کاربرد بود. اینجا بحث عادته. من I am used to waking up early because of my job. من عادت دارم به زود بیدار شدن به خاطر کارم. بحث عادت دیگه، بحث کاربرد نیست. پس حواستون باشه دیگه، بحث عادت که باشه بعد از این تو در واقع حالت آینجی قرار میگیره، چون این تو در اینجا حرف اضافه است. اوکی، این تو در اینجا حرف اضافه است. She's used to working under pressure. اون عادت داره به کار زیر فشار. پس حواستون باشه. این سه تا و چهارمی هم که get بود، get used to فلان. باز این بحث عادته، ولی این بحث عادت پیدا کردن به چیزی. اون بحث عادت داشتن یا عادت پیدا کردن. زیاد فرقی با هم ندارن. زیاد مهم نیست. فرق اون دومی و سومی زیاد مهم بود. شکلشون مثل هم بود. be used، فقط این تو بعدش آنجی میومد، اون ساده میومد. خیلی مهم بود. چجوری یادمون بمونه؟ من خودم همیشه اینو دومی بحث یه وسیله است. این بحث یه آدمه. آدم به یه چیز عادت پیدا میکنه، وسیله برای چیز استفاده میشه. من خودم همیشه اینا رو قاطی میکنم. سعی کن قاطی نکنی. ناکن چقدر روش خوبی دارم بهت میگن. سعی کن قاطی نکنی. خیر ان شاء الله. I'm still getting used to living in a big city. بازم این همون ساختار گته که بحث عادت کردنه. پس سومی و چهارمی بحث عادت کلا. دومی بحث کاربرد، اولی هم که بحث سابقا یه کاری کردنه که الان دیگه نمی‌کنیش. اوکی؟ بسیار هم عالی. اینا رو مرور کردیم، حالا بریم خود تستمون رو بزنیم. دارم تون میگم که لایومون زیاد طولانی نشه، خسته نشید. خب فروشگاه ها میگن که they نقطه چین from passing فلان. حالا بازم حواستون باشه ادامه اینو بخونید. یادتونه مثالی که زدم توی کدوم بود؟ تو اولی. یادتونه تو اولی اینجا اینو یادتونه مثالش همش بات داشت. این چون می‌خواست بگه یه عادتی در گذشته است، در ادامهش یه باتی چیزی میگه که بگه الان اینجوری نیست معمولا. اوکی، یک نشانهش اینه. این کاربرد اولیش یک نشانه باتی داره، مثل همون شو تفیفی بود که گفتم نشانه باتی داره. جملهشو تا آخر بخون. اینم تا آخر بخون، ممکنه این نشانه باتی باشه بهت کمک بکنه. که ادامهش اگه بخونی میگه but the new developments are harmful to this business. اما تحولات جدید، اما ساخت و سازهای جدیدی که انجام شده مضر هستند. پس قبلا یه جور دیگه بوده، الان ولی اینجور نیست. اوکی؟ پس یه بات اینجا خیلی مهمه، حواستون باشه بهش. پس باتو من قرمزش کنم، نه خودشو قرمز بکنم. این نوش هم خیلی مهمه. پس مغازه ها میگن فلان چیز خوب بوده اما تحولات جدید براشون مضره. پس یه چیزی که قبلا یه جوری بوده الان دیگه اونجور نیست، مضر شده. قبلا ازش سود میبردن، قبلا بحث سود بردن بوده، اما الان چی شده براشون؟ هارمفول شده، مضر شده. اوکی؟ پس این باته خیلی به ما اینجا کمک میکنه. خب حالا گزینه‌ها رو نگاه کنیم. were used benefited، اصلا که هیچ کدوم از این ساختارها که اصلا این نبود. این که چرت و پرت دیگه، درسته؟ هیچ کدوم از این ساختارها که اصلا این نبود. حالا کاری با اون نکات نداریم، مثلا چرت و پرت دیگه. used to benefiting که اصلا نداشتیم. اینم هیچ کدوم از اون ساختارها نیست دیگه. سر کاری ان در واقع این یک و دو. used to اینم که نداشتیم. اصلا سه تا ساختارش سر کاری ان. یک و دو و سه اصلا از لحاظ ساختاری ایراد دارن. هیچ کدومشون جزء اون 4 تا ساختاری که گفتم نیستن دیگه. تنها گزینه‌ای که اصلا میتونست درست باشه همین. اصلا نیازی به بلد بودن نیست، فقط ساختارشون رو بلد بودی به جواب میرسی. پس سابقا این مغازه ها سود میبردن از چی؟ from passing trade on the way. از اون در واقع تجارت در حال گذر، یعنی مغازه ها سود میبردن از اون مسافرایی که رد میشدن، از اونها سود میبردن. passing trade یعنی مسافری که همینجوری رد میشه و تجارت میکنه باهات. But the new developments are harmful to their business. اما اون تحولات جدیدی که رخ داد، احتمالاً ساخت و ساز چیزی شده دیگه، مسافرها از کنار مغازه رد نمیشن. چون از کنار مغازه رفت آمد کم شده دیگه، سودش کم شده. این ساخت و سازا براش مضر شده. ولی قبلا از اون رفت آمد، از اون مسافرایی که کنارش رد میشده سود میبرده. پس سابقا یه سودی میبرده از اون رفت آمد، ولی الان دیگه مضر شده. این ساخت و ساز دیگه مشتری از کنارش رد نمیشه و داره بهش آسیب میرسونه. پس کلا تو اون سوال 1 و 2 و 3 الکی بود، اصلا سر کاری بود، وجود خارجی نداشتن این گزینه‌ها. ولی حالا من کامل توضیح دادم که
هم ساختاری هم معنایی همشون رو بلد باشید. پس این هم از سوال 2. فقط اگه نکته‌ای داره من اینجا بگم. They used to benefit from passing trade on the way but the new developments are harmful to. حواستون باشه harmful حرف اضافهش چیه؟ to. درسته؟ harmful to their business. حرف اضافه harmful to. اینو توی یکی از تست‌های ترتیب اجزای کنکور فکر کنم بود. harmful فکر کنم توش بود. کسی یادشه؟ یکی از تست‌های ترتیب اجزا بوده تو کنکور. harmful فکر کنم توش بود. کسی یادشه؟ کسی درسش خوب خونده؟ تستا رو خوب میزنه کسی؟ کسی میتونه من بگه تستای کنکور بوده 403 یا 404؟ واسه من پیداش کنم. 404 اشتباه نکنم 403 فکر کنم 403 بود. واسه فکر کنم اگه اشتباه نکنم 403 خارج بود. نگاش کنم یادمون افتادم ببینم میتونم پیداش کنم. توی یکی از تست‌های ترتیب اجزا یه harmful توی چیزی بود. attractive to. اوکی attractive حرف اضافهش توه. مثل harmful که حرف اضافهش توه. در واقع اونایی که حرف اضافهش توه من براتون جزوه گذاشتم البته. اون یه جزوهی تو دوره گرامر آخرش بود. چیزایی که حرف اضافهشون توه، صفتایی که حرف اضافهشون توه، اسمایی که حرف اضافهشون توه، فعلایی که حرف اضافهشون توه اونجا گفتم. اینجا حالا تو این تستی که کنکور آورده بود attractive to، اینجا هم harmful to. خیر انشالله. این هم از سوال 2. اگه نکته چیزی درباره سوال 2 دارید بگید، اگه نه میریم سوال 3. هر کس اگه چیزی پاهمی چیزی براش موند بگه من توضیح بیشتر بدم، اگه نه بریم سوال 3 رو با هم حل کنیم. نکته چیزی یا کسی داره بگه حتما درباره سوال 1 2. خب کسی فکر کنم سوال نداره، بریم برای سوال جانم. بفرمایید. جمع انالایزیس چی بود؟ جان؟ جمع انالایزیس چی بود؟ جمع چی؟ انالایزیس جمعش. انالیسیس جمعش انالیسیز. جمعش انالیسیز بود. اینجا نوشتم. IS تبدیل به ES میشه. خب بریم برای سوال 3. سوال 3 بحث otherwise و despite و این حرف هاست. من باز خواهش میکنم من کاربردشون رو بگم، باز بیایم این سوال رو با هم حل بکنیم. یه نکتهش رو مرور بکنیم چیزایی که بلد بودیم و بعد بیایم این سوال رو با هم حل بکنیم. خب ما یه otherwise داریم که یه کاربرد خوبی داره که کم تردیدش. اون کاربردش رو من بگم که این سوال رو حل بکنیم. خب کاربرد otherwise. نکنید مثالی که من آوردم چه ویژگی دارن. یه otherwise که قبل از یه صفت میاد و بعد از اون صفت اسم میاد. در واقع اسم و صفت توصیف میکنه، صفت رو قید توصیف کرده. همون ساختار قید صفت اسم. otherwise در این حالت قیده. اوکی؟ توی یه گروه اسمی میاد. حالا اسم ما چون قابل شمارشه خب یه ان چیزی میخواد، یه دیترمینری میخواد. اوکی داخل یه گروه اسمی قرار میگیره. اینجا هم اگه نگاه کنید پس داخل یه گروه اسمی قرار میگیره که پشت صفت قرار میگیره. چرا پشت اسم قرار نمیگیره؟ چون این قیده. برای اسم ما قید نمیان، برای صفت که قید میانیم. پس ساختارش اینجوری میشه. معمولا یه دیترمینری میشه، بعد این otherwise میشه، بعد صفت میشه، بعد اسم میشه. اوکی؟ یکی از کاربردهای otherwise اینجوری. اوکی؟ یکی از کاربردهای otherwise هستیم. پس داخل گروه اسمی قرار میگیره. قیده که داخل گروه اسمی قرار میگیره. حالا معنیش چیه اینجا؟ مثلا چند تا مثال ازش بخونیم چون کاربرد مهمی، احتمالاً تو کنکور این otherwise بیاد. خیلی شک دارم این بیاد. The house was small. خونه کوچیک بود. But clean and comfortable. اما تمیز و راحت in an otherwise dirty neighborhood. توی محله‌ای که کثیف بود. یعنی این محله کثیفه به جز این خونه، به استثنای این خونه در تضاد با این خونه. یه جوری تضاد نشون میده. تو محله‌ای که کثیفه، این خونه تمیزه. پس اون محله کثیفه اما این خونه تمیزه. یه جور تضاد داره نشون میده. اوکی؟ یه جور تضاد داره نشون میده. اینجا رو نگاه کنید. She found a moment of peace. پس یک لحظه آرامش پیدا کرد. In an otherwise chaotic day. توی روز شلوغ و بدون آرامش و اینا. پس روزه بدون آرامش بوده، اون یک لحظه آرامش پیدا کرده. یه جور تضاده، درسته؟ یه جور حالت تضاد در واقع داره ایجاد میکنه otherwise ما.
بقیه‌شون همینه. He discovered a single spelling mistake. یه مشکل املایی کوچیک پیدا کرد. In an otherwise perfect essay. مقاله بی‌نقص بود، این یه مشکل کوچیک هم توش پیدا کرد. یه تضادی وجود داره، درسته؟ یعنی این مقاله اگه ما این مشکل رو در نظر نگیریم پرفکت بود. اون روزه کیاتیک بود کامل اگه حالا ما اون مومنت پیس رو در نظر نگیریم. حالا یه استثنایی در واقع توشه، یک تضادی توشه. اون محله کثیف بود، به جز حالا اون یه خونه کوچولی که تمیز بوده. اوکی؟ یه همچین حالتی داره. بریم مثال بعدی. There is a quiet garden in an otherwise noisy city. پس شهر به طور کلی شلوغه، حالا یه باغ آرامی هم توش پیدا شده. اوکی؟ The team saw a glimmer of hope. تیم یک بارقه امیدی دید. In an otherwise hopeless situation. تو یک موقعیتی که هوپلس بوده، بدون هیچ امیدی بوده، کاملا بدون امید بوده. اوکی؟ پس این حالت تضادی داره. سیچویشن ما هوپلسه ولی یارو یه روزنه امیدی پیدا میکنه. شهر در واقع نویزیه ولی یک باغ آرومی توش هست. اوکی؟ تو چنین حالت‌های استفاده میشه otherwise. تو یه گروه اسمی استفاده میشه و جمله‌هاتش معمولاً این شکلی ان. اوکی؟ تو هم مثالاتی که من زدم یه جور حالت تضاد نشون میده، یه حالت استثنایی نشون میده. در واقع تمیز بودن این خونه با کثیف بودن شهر یه جور حالت تضاد داره. یا میتونیم بگیم این خونه از بقیه شهر مستثنا شده. همه شهر کثیفه ولی این تمیزه. اوکی؟ این جور حالتیه. اوکی؟ این یکی از کاربردهای otherwise. حالا توی سوالمون چیه داستان؟ میگه critics believe that. فقط من بزرگترش بکنم ولی فکر کنم دیگه دیده نمیشه که بزرگترش بکنم. خب critics believe that. منتقدین اعتقاد دارن که the new technology park، پارک فناوری جدید is a state of the art facility. یک در واقع مکان نوینه توی یک شهر مثلا بد. اوکی؟ شهر بد دیسفانکشنال به درد نخوره ولی این state of the art خوبه. این فسیلیتی همون حالته. دیدید اون حالتی که با otherwise داشتیم؟ شهر کثیفه ولی اون خونه تمیزه. شهر تمیزه توی یه خونه کثیف. اینجوری حالتیه. حالا گزینه‌هاشو با هم بررسی بکنیم. پس این یکی از کاربردهای otherwise دیگه. این فسیلیتی تمیزه توی شهر نوینه، توی شهر دیسفانکشنال بد. حالا در واقع در تضاد، حالا لزوم نداره دقیقاً دیسفانکشنال رو در نظر بگیرید. در صورت این دیسفانکشنال با این state of the art یه جور حالت تضاد با هم دارن. و یه حرف اضافه این هم که می‌خوایم دیگه. و حواسمون باشه سیتی هم که قابل شمارشه. یه ای چیزی قبلش میخواد دیگه تو اون گروه اسمیه. اگه من اولی رو بذارم an otherwise in a dysfunctional city، خب اینش باید اول باشه دیگه، چون گفتیم otherwise میاد بعد صفته میاد بعد اسم میاد دیگه. otherwise صفت اسم. پس این otherwise باید قبل از dysfunctional باشه. این ترتیبش خوب نیست دیگه. اینه باید اول بیاد تو اون گروه حرف اضافه دیگه که نمیشه این شکلی. اینش که دیگه اوکیه، otherwiseش درسته و تو این کاربرد اصلا دیسپایت استفاده نمیشه. اوکی؟ اصلا دیسپایت چنین کاربردی نداره. اوکی؟ دیسپایت اصلا چنین کاربردی نداره. دیسپایت یه حرف اضافه عادیه، چنین کاربردی نداره. کاربرد قیدی نداره دیسپایت. پس حواستون باشه دیسپایت کاربرد قیدی نداره که بتونیم تو گروه اسمی استفادهش کنیم. ولی otherwise چون قید هم هست ما میتونیم تو گروه اسمی استفادهش کنیم. چطور استفادهش کنیم؟ اول این otherwise رو میذاریم، بعد یه صفت رو میذاریم، بعد یک اسم رو میذاریم. اوکی؟ و اسممون چون معمولا قابل شمارشه یه ای انی هم قبلش قرار میگیره. کل داستانش اینه. پس این سیتی دیسفانکشنال بوده، این فسیلیتی چی بوده؟ استیت آف دی آرت بوده. اوکی؟ یه جور حالت تضاد داره. یا میتونیم بگیم این شهره، این در واقع فسیلیتی، این در واقع مکانه از بقیه شهر استثنا شده. این هم از این کاربرد otherwise که کاربرد خیلی خوبی، هنوز ازش تست نیومده ولی تو ارشد دکتری ازش تست اومده. تو یکی از تست‌های دکتری ازش سوال اومده. کسی یادشه کجا؟ سال 404. آفرین. سوال فکر کنم 404 بود که زبان شناسی 405 هم اشتباه نکنم بود. خب من پی اچ دی رو بیارم. 404 فکر کنم. زبان شناسی هم فکر کنم اومده 405. چون معمولا تو همه کنکورها اومده، احتمالاً دیگه بار بعدی مثلا تو کنکور شما میاد. otherwise برام پیدا کن. otherwise اینجا in an otherwise dark evening نکن. otherwise قیدمونه، بعد صفتمون اومده، بعد اسممون اومده. اسمم چون قابل شمارشه یه ای انی هم که قبلش اومده، چون otherwise در واقع با او خوب شروع شده دیگه ان گذاشته دیگه. پس نگاه کن تو دکترا اومده، تو ارشد اومده، احتمالاً مثلا امسال مثلا تو کنکور شما بیاد این کاربرد otherwise.
و گفتم که دیسپات اصلا چین کاربردی نداره. تو همون سوالم یه نگاهی بندازم، نگاهش نکردم. اینجا چی گفته؟ میگه now she felt to him much more than a bright light in an otherwise dark evening. این ایونینگ دارک بوده به استثنای این لامپ روشن. اوکی، همه چی تاریک بوده، فقط این یه لامپ روشن اینجا بوده. اوکی، یه حالت تضادی هست، یا میتونیم بگیم این از بقیه ایونینگ استثناء شده اون لامپه، مثل همون مثالایی که داشتیم میزدیم. اوکی، این هم از سوال 3. اگه کسی سوالی نکته چیز داره بگه، جایی براش ابهام هست بگه، اگه نه من ببینم سوال 4 رو توضیح بدم. نکته چیزی اگه دارید حتما بگید. نکته چیزی ابهامی، نکته ابهامی چیزی نیست، همه یاد گرفتن یعنی خوش به حالتون. خب بریم برای سوال 4. سوال 4 همشون رو بلدید. whereas رو که داشتید تو کنکور زیاد، از given فکر کنم نداشتید، on account of هم شاید کم تر دیده باشید. همشون یه مروری بکنم من، بعد خود سوال رو حل کنیم. خیر شد. بریم همشون رو مرور بکنیم. یک now that ما داریم در واقع که این thatش قابل حذفه، یعنی میتونه بگه now that یا این thatش رو میتونه حذف بکنه، پس now خالی میتونه بگه. این در واقع یک جورایی معنی because میده. اوکی، یه جورایی معنی because میده، یا همون عادی ترجمهش کنیم حالا که، حالا نمیشه حالا دیگه، حالا که now that it's sunny، حالا که آفتابه we can go to the beach، ما میتونیم بریم ساحل. حالا که آفتابیه ما میتونیم بریم ساحل، یا میتونیم بگیم چون آفتابیه میتونیم بریم ساحل. پس این در واقع یک جمله‌واره قیدی میسازه. اوکی، بعدش فاعل و فعل و اینا میاد، یک جمله‌واره قیدی میسازه دیگه. پس now that یک جمله‌واره قیدی برای ما میسازه. whereas که در واقع مقایسه رو نشون میداد، تفاوت بین دو نفر رو به ما نشون میداد، تفاوت رو نشون میداد. مثل این مثال I like coffee whereas my sister prefers tea. من قهوه دوست دارم در حالی که خواهرم چای دوست داره. تفاوت دو نفر رو نشون میده، تفاوت رو نشون میده whereas. از given رو فعلا نگه داریم. on account of رو داریم. on account of معادل because of. اوکی، because of، due to، on account of، اینا هم معنی همن. on account of میگه the game was cancelled، بازی کنسل شد on account of rain، یا میتونست بگه because of rain، به خاطر بارون. اوکی، پس on account of حرف اضافه است. این حرف اضافه است، معنی because of میده. اینم که برای بیان تفاوت میاد، اینم که یه جورایی معنی because میده، یا حالا که، همون حالا که هم ترجمهش کنیم. اوکی، که دتش هم قابل حذف بود. میمونه از given. از given چیه داستانش؟ مثال ازش ببینیم. میگه please follow the instructions، از اون دستورالعمل ها پیروی کن. as given in the manual، همانطور که توی اون در واقع دفترچه اومده، همون دفترچه که مانیوال میدن. پس این as given همانطور که آمده در فلان چیز. پس as given وقتی میاد معمولا یه گروه حرف اضافه ای بعدش میاد. اوکی، as given بعدش یه گروه حرف اضافه ای، as given بعدش یه گروه حرف اضافه ای. اوکی، میگه فرمول استفاده کن همانطور که آمده است در کتاب. The data is correct، داده ها درستن همانطور که آمده است در همانطور که داده شده توسط تیم تحقیقی. همون جور که تیم تحقیقی داده این داده ها درسته. اوکی، پس از given که میاد بعدش معمولا یه گروه حرف اضافه ای میاد. اوکی، از given بعدش معمولا یه گروه حرف اضافه ای میاد. پس حواستون به کاربرد از given باشه، با یه گروه حرف اضافه ای میاد از given برای ما. معنیش هم تقریبا گفتم، یعنی همچین چیزی میگه. تو انگلیسی هم میگن in the way that something was provided or stated، همون جور که آمده، همون جور که این همچین چیزی، همون جور که در دفترچه آمده، همون جور که توی کتاب آمده، همون جور که تیم تحقیقاتی بیان کردن، همون جور که تیم تحقیقاتی بیان کردن داده ها درست. اوکی، پس اینجوری ترجمه میشه as given. این هم از given، همشون رو من توضیح دادم. حالا خود سوال رو حل بکنیم. اولا اگه بعد از سوال رو نگاه بکنیم یک جمله کامل اومده، پس احتمالاً اینجا یک جمله واره قیدی ما می‌خوایم بسازیم. اوکی، یک جمله واره قیدی، بعد کاما، بعد اصل جمله. پس اینجا ما می‌خوایم یک جمله واره قیدی بسازیم. این که حرف اضافه است، بعدش اسم و گروه اسمی و آینجی میان اینا دیگه. این که حرف اضافه که نمیتونه درست باشه. دیگه چی داریم؟ از given هم که گفتم چطور استفاده میشه، که اینجا از given هم نمیتونه استفاده بشه. میمونه now که در واقع همون now that بوده، یا whereas. ببینید تفاوتی میخواد بیان کنه، یا همون now that because میخواد بیان کنه، یا حالا که. در واقع میخواد چی بگه؟ میگه you have read about the survey process، حالا که درباره روند تحقیق مطالعه کردی.
اجازه بده انواع تحقیق رو بهت بگم، انواع تحقیق که اتفاق میافتن در برنامه‌ریزی شهری رو بهت بگم. اوکی، پس معنی where as این نیست، تفاوتی رو بیان نمیکنه. مثلا نمیگه تو اینجوری فلانی اینجوریه، تو اینو دوست داری و فلان اونو فلان چیزو دوست داره. پس واضحه که اینجا where as ملاک ما نیست، همون now ملاک ما هست. اینجا بیشتر now در واقع میخوره دیگه. now that حالا که در واقع روند تحقیق رو یاد گرفتی، روند در واقع پژوهش یاد گرفتی، let us discuss the types of survey. اجازه بده درباره انواعش هم صحبت بکنیم، انواعی که تو فلان موضوع استفاده میشه هم صحبت بکنیم. پس حالا که فرآیند تحقیق یاد گرفتی، اجازه بده انواعش هم تو فلان موضوع هم با هم بحث کنیم دربارش. کل داستانش در واقع چنین چیزی هست. این هم از این سوال. دیگه چه نکته‌ای داره این سوال؟ let us discuss. این let نکته‌ای که میتونه داشته باشه که میدونیم let بعدش مصدر بدون تو میاد، پس این مصدر بدون توه دیگه، بعد از let اومده مصدر بدون توه. دیگه چی داریم؟ این هم در واقع چیه؟ survey undertaken، در واقع جمله‌واری وصفی کوتاه شده است دیگه. این یک جمله‌واری وصفی کوتاه شده است. survey which is undertaken. اوکی، که در واقع کوتاه شده، یک جمله‌واری وصفی کوتاه شده است. بقیه‌اش هم که دیگه چیز خاصی نداره. کسی اگه نکته چیز درباره این سوال 4 داره بگه حتما. نکته چیزه کسی داره بگه. چرا هیچ کس هیچ نکته‌ای درباره سوالا نداره؟ مشکوکی؟ هیچی از سوالا نمیفهمید یا کامل همه سوالا رو میفهمید؟ کدومشه؟ این آن Yeah, اکانت okay. هم توی تستای وکب دکترای 425 هم اومده بود توی سر سوال. آفرین، حرفی. همه سوالات آره. رفتی حفظ کردی. آفرین. نه حل کردن دیگه یادم مونده. خب بقیه هم بگن، بقیه همه چی اوکیه براشون یا خیلی مبهمه براشون؟ داستان چیه؟ اگه من خیلی تون میگم بهم بگید. اوکی استاد، اوکی، خیلی خوب درس دادی. اوکیه، خب بریم پاش. خب بریم برای سوال 5. خب سوال 5 تا اینجا 4 تا حل کردیم، بریم برای پنجم. کلا 15 تا هم هستن، فکر کنم لایومون 1.5 ساعت طول بکشه. پس خب تو سوال 5 اگه گزینه‌های تست طولانی باشن، تا الان گزینه که طولانی نداشتیم زیاد. خب یه سوال ازتون دارم، اگه گزینه‌های تست طولانی باشن چی به ما خیلی کمک میکنه که تست رو راحت‌تر حل کنیم وقتی گزینه‌های تست طولانی‌ان؟ کسی میتونه بگه وقتی گزینه‌ها طولانی‌ان چی خیلی به ما کمک میکنه؟ باید بین گزینه‌ها چی پیدا کنیم؟ تفاوت‌ها. آفرین، باید ببین تفاوتشون چیه دیگه. خب اینجا گزینه‌های من خیلی طولانیه، باید دنبال یه چیزی باشن که بین گزینه‌ها متفاوته. خب یه چیزی که خیلی راحت میفهمم متفاوته این them و theirs هست، درسته؟ them و theirs هست. یکی از اون تفاوتایی که هست them و theirs هست. خب باید ببینم them اینجا استفاده میشه یا theirs استفاده میشه. اوکی، از طریق اون دو تا گزینه رو میتونم راحت رد بکنم. این یکی از تفاوتایی که من اینجا میتونم ببینم. خب سوال رو بخونیم. میگه seeing، دیدن این که people express interest in my story. در اصل احتمالاً این شکلی بوده دیگه، درسته؟ seeing that، درسته؟ این در اصل یک جمله‌واری اسمی بوده که مفعول seeing هست. دیدن این که مردم بیان میکنن علاقه شونو به داستان من and و شنیدن فلان چیز. در واقع این انده بین این دو تا آینجی اومده دیگه، درسته؟ دیدن فلان چیز و شنیدن فلان چیز، ادامه جمله. در واقع اینجا hearing هم میخواد مفعول بگیره دیگه و شنیدن فلان چیز. یک مفعولی برای این hearing اینجا میخوایم قرار بدیم، درسته؟ مثل seeing که مفعول گرفت، حالا اونجا جمله برای اسمی شد، اینجا هم این hearing ما میخواد یک مفعولی بگیره. بریم گزینه‌ها رو ببینیم. میخوام ببینم them درسته یا theirs درسته. Hearing that the similarity of my experience to theirs, the similarity my experience has to them, how similar my experience was to their. شباهت تجربهشون به من یا شباهت تجربهشون به تجربه اونها؟ تجربه من به اونها شبیه یا تجربه من به تجربه اونها شبیه؟ کدوم درسته؟ خب تجربه من به تجربه اونا شبیه، تجربه من به اونا که شبیه نیست. تجربه با تجربه مقایسه میکنن دیگه، آدمم با آدم مقایسه میکنن. نمیتونم بگم تجربه من خیلی شبیه توئه، بگم تجربه من خیلی شبیه تجربه توئه. اوکی، پس از لحاظ منطقی اینجا من them نمیتونم قرار بدم، باید چی بذارم؟ theirs قرار بدم که در واقع theirs چی بوده؟ اینجا بنویسمش یا همونجا بنویسمش؟ در واقع این theirs درس اینجا بوده، their experience این بوده دیگه، درسته؟
their experience بوده. حالا چون their هم هست چند تا تجربه است دیگه اس هم میگیره دیگه. their experiences. اوکی قبوله که حالا این اسم و ضمیر رو به جاش میتونیم اسم و صفت میتونیم به جاش ضمیر ملکی بذاریم دیگه. پس به جای این کلا اینو میتونیم برداریم و اینو بذاریم دیگه، ضمیر ملکی بذاریم. درسته؟ پس تجربهشون به تجربه من به تجربه اونا شبیه بوده، به اونا شبیه نبوده. پس اونایی که them دارن غلط میشن. پس من گزینه 2 و گزینه 4 رو باید رد بکنم. این اولین چیزی که خیلی واضح میتونیم رد بکنیم. خب میمونه گزینه 1 و گزینه 3. How similar my experience was to theirs that the similarity of my experience to theirs. خب اینجا hearing ما مفعولش رو به صورت یک جمله واره میخواد بگیره. درسته؟ با that اومده جمله واره ما. این جمله واره اسمی ما که میخواد مفعول hearing بشه با that اومده. خب این جمله واره من the similarity of my experience، خب این فاعلمه. خب این کلش فاعلمه، فعلش کو؟ این فعلش کو؟ این فاعل من. بعد از that تو جمله واره اسمی فاعل اومده ولی فعل نیومده. درسته؟ فاعل اومده ولی فعل نیومده. حواستون باشه این فعل مال اصل جمله است دیگه. این فعل اصلی جمله است. مال این جمله واره نیست که مال اصل جمله است. حواستون باشه نگه این مال اینه. اوکی؟ پس اینجا ما فعل نداره این جمله واره ما، ولی این جمله واره ما اگه نگاه کنی فعل داره. یا اگه می‌خوای راحت‌تر بکنی داستانو برای خودت، از بالانس میتونیم کمک بکنی. چطور از بالانس کمک بگیریم؟ فعل ها رو میشماریم، رب دهنده ها رو میشماریم. اینجا چند تا رب دهنده داریم تو گزینه 1؟ تو خود سوال یک ذات ما رب دهنده داریم، اینجا هم یک ذات رب دهنده داریم، میشه 2 تا رب دهنده. پس 3 تا فعل باید داشته باشن. درسته؟ 2 تا رب دهنده که دارن باید 3 تا فعل داشته باشم. یه فعل هم اکسپرس هست، یه فعل هم واز هست. یه فعل باید اینجا داشته باشم که ندارم. میشه تو گزینه 1 میشه 2 تا فعل با 2 تا رب دهنده. پس گزینه 1 از لحاظ بالانس غلطه. یا راحت‌تر همون چیزی که اول گفتم. اینجا جمله واره اسمی ما فاعل داره ولی فعل نداره. فعل بدون فاعل نداریم. فاعل بدون فعل هم نداریم. اوکی؟ اگه فاعل داری باید فعل داشته باشه، اگه فعل داری حتما باید فاعل داشته باشه. یا راحت ترش همون بالانس دیگه. پس از لحاظ بالانس من 2 تا رب دهنده دارم، باید 3 تا فعل داشته باشم، ولی 2 تا فعل کننده دارم. پس گزینه 1 از لحاظ بالانس غلطه. تنها گزینه که میمونه گزینه 3 هست. گزینه 3 دیگه مشکل خاصی نداره. 2 تا رب دهنده داره، how و that، و 3 تا فعل داریم. express، was و was. 3 تا فعل داریم که بالانسش هم اوکیه. این هم از این مورد. حالا فقط یه چیزی من بگم، اینجا یه seeing فلان داریم and hearing فلان داریم و فعلمون was شده. اوکی؟ چرا فعلمون was شده؟ کسی میتونه بگه چرا فعلمون was شده؟ چرا were نشده؟ 2 تا عمل همزمان و اینها پس این 2 تا عمل در واقع یکی در نظر گرفته، در راستای هم در نظر گرفته. تو تلگرام دیدید وقتی یه گروه خصوصی میکنی چی میگه؟ وقتی میخوای از یه گروهی که تو تلگرام خصوصی یه چیزی کپی کنی چی مینویسه تلگرام برات؟ کسی دیده تلگرام از یه گروه خصوصی، گروهی که بسته شده، وقتی میخوای یه چیزی رو کپی کنی چی مینویسه براتون تلگرام؟ دیدید؟ کسی یادشه؟ کسی تلگرام داره؟ اینجوری برات مینویسه، میگه copying، حتی وایش هم بذارم، copying and چی مینویسه؟ forwarding from this channel is چی؟ is banned فکر کنم همچین چیزی مینویسه، دقیق یادم نیست. درسته؟ 2 تا عملا کپی کردن و فوروارد کردن، ولی در واقع یک چیز در نظرشون میگه. کپی کردن و فوروارد کردن و یه عمل در نظر میگیره، با هم در یک راستان، زیاد با هم متفاوت نیستن، یه چیز در نظرش میگیره، در راستای همن، یه چیزن تقریبا، یه چیز در نظر میگیره، به همین خاطر فعلش مفرد میاره. اوکی؟ اینجا هم دیدن فلان چیز و شنیدن فلان چیز کلا یه چیز در نظر گرفته، به همین خاطر فعلش رو was آورده. پس حواستون باشه این was به این دلیل هست. ولی منطقی نیست مثلا تو کنکور این was رو اینجا نقطه چین بده، بگی اینجا was بذارم یا were، چون اون بستگی به نظر نویسنده داره. ببینم این نویسنده از دیدگاهش اینا 2 تا عمل یک چیزن، در راستای همن، یا 2 تا عمل مجزان. اینو خود نویسنده مشخص میکنه، دیدگاه خود نویسنده. برای شما اینو نمیپرسه، اینجا مثلا نقطه چین نمیذاره که بگی was درسته یا were درسته. منطقی نیست این کارو بکنه، ولی چون آورده و توضیح دادم چرا این کارو کرده، ولی نمیپرسه از شما چون منطقی نیست. نظر نویسنده مهمه اینجا، چون اینها ببینم 2 عمل میگیره یا یک عمل. اگه کسی نکته چیز درباره سوال 5 داره به من بگه. درباره سوال 5 اگه نکته چیز دارید بهم بگید. استاد ببخشید. بله. این گزینه 4 بجز اینکه حالا دم غلطش کرده، خود ساختار جمله واره هم غلطه، درسته؟ بله، خود جمله واره هم که وای هست، جمله واره با وای حفره نداشته اگه یادتون باشه که اینجا غلطه. در واقع جمله واره اسمی رو چیز کرده، سوالی کرده.
ساختارش درست نیست جمله وارش. در واقع بعد از وای باید فاعل و فعل بیاد دیگه. ساختار خبری باید داشته باشه. این ساختار رو سوالی کرده. بعد استاد توی گزینه 2 به جز ده ما دیگه غلط دیگه ای نداریم نه؟ And hearing the similarity my experience has to them. And hearing the similarity my experience has to theirs. نه دیگه مشکل خاصی من توش نمیبینم. دو تا فاعل نیاورده هم یه دونه dissimilarity بعد یه دونه my experience. نه نکن این مفعول این dissimilarity مفعول hearing هست درسته؟ آره. این هم جمله واره وصفیه که علتش افتاده دیگه درسته؟ شنیدن شباهتی که تجربه من به تجربه اونا داشت. شباهتی که تجربه من به تجربه اونا داشت. حفرش چیه این جمله واره؟ این جمله واره حفرش چیه الان؟ مفعولش آره. آفرین. مفعولش هم حفره شده. از لحاظ حفره هم مشکل نداره. فاعل اومده، فعل اومده ولی مفعولمون نیومده. بعد از حذف مفعولی ما نداریم که از لحاظ حفره هم مشکلی نداره. اینم از خواهش میکنم اینم از سوال 5. کسی نکته چیز داره درباره این 5 تا سوال که با هم حل کردیم یه نگاهی هم بندازید. سعی کردم خیلی تون همه چی رو بگم که زیاد نشه که بازم زیاد شد. 45 دقیقه شد. اگه نکته‌ای نیست من برم سوال 6 رو با هم حل بکنم. نکته‌ای فکر کنم نیست. بریم سوال 6 رو با هم حل بکنیم. خب تو سوال 6 داستان چیه؟ سوال 6 اولا بعد از نقطه چین پوت این داریم دیگه. فعل پوت این رو داریم ها. باز هم must have pp should have pp 3 و 4 رو که دیگه بلدیم. اینا چیز خاصی نیستن دیگه. اولین چیزی که تو این سوال واضحه اگه نگاه کنیم بعد از فعل ما که پوت این هست یعنی وارد کردن و قرار دادن و اینا یک مفعول ما داریم دیگه درسته؟ چه چیزی رو وارد کردن؟ چه چیزی رو انجام دادن؟ تلاش رو وارد این کار کردن. اون تیم تلاش زیادی وارد این کار کرده. تلاش زیادی انجام داده. پس فعل من مفعول داره. فعل من مفعول داره پس نمیتونه مجهول باشه دیگه درسته؟ این فعل من که مجهول نباید باشه دیگه. گزینه 4 اگه نگاه کنیم مجهوله. have been put to be داره و pp داره. این هم to be داره pp داره. گزینه 3 و 4 مجهولن در حالی که اصلا فعل من مفعولش اومده دیگه. چطور من مجهولش کنم؟ فعل من یک مفعولیه دیگه. دو مفعولی هم که نیست. بین 1 و 2 میمونه. یادتونه بین 1 و 2 چی گفتم؟ گفتم ادامهش رو بخون. معمولا اگه should have pp باشه یه بات میذاره. اگه must have pp باشه در ادامهش معمولا یک جمله واره علتی چیزی میاره. که ادامهش اگه نگاه کنیم یه از آورده اینجا. نکنید یک جمله واره علت اومده. ازی که معنی بیکاز میده. کل جمله رو بخونیم میگه the current team management در واقع must have put in more effort than the previous ones. این تیم حالی مدیریت به احتمال زیاد تلاش بیشتری نسبت به تیم‌های قبلی انجام داده. چرا؟ چون عملکردش خیلی با اختلاف از بقیه بیشتره. چون عملکردش با اختلاف از بقیه بیشتره پس حتما تلاش بیشتری کرده. در واقع این از به بعد اویدنس من هست. یک قرینه من هست، نشانه من هست. چون اینو دیدم میگم حتما تلاش بیشتری کرده. مثل همون مثالایی که برای ماستفی زدیم دیگه. پس شو تفپیپی هم نیست. کاری که با قرینه با اویدنس انجام شده که همون گزینه 1 میشه. لاجیکال دیداکشن اتفاق افتاده اینجا. پس این از اینجا خیلی مهمه. ازیه که معنی بیکاز در واقع میده اینجا. کسی میتونه بهم بگه وانز به چی برمیگرده؟ مرجع ضمیر وان چیه اینجا؟ مرجع این ضمیر وانز چیه الان؟ استاد برمیگرده به همون تیمای قبلی آفرین به تیم برمیگرده. یا نه برمیگرده به افرت. برمیگرده فکر کنم به افرت اگه اشتباه نکنم. این تیمو با تیم‌های قبلی مقایسه میکنه درسته؟ اوکی. آره. چون نه تیمو ندیدم یه لحظه گیج شدم. درست همون آره. پس این وان مرجعش تیم هست دیگه. خب has been so far the best its performance این ایتس هم به چی برمیگرده الان؟ به تیم باز برمیگرده. has been so far تا کنون بهترین بوده. بقیه‌اش هم که چیز خاصی نداره. اگه درباره سال 6 نکته چیز دارید بگید. پس 3 و 4 من با معلومات شروع رد کردم. بین 1 و 2 که قبلا براتون توضیح دادم تو سوال 1 ماست پی معمولا در ادامهش یه جمله واره علت میاد و شو پی در ادامهش معمولا یه بات چیزی میاد. قرینه هاش اینن، نشان هاش اینن. اینم از سوال 6. اگه نکته‌ای ندارید من سوال 7 رو شروع بکنم. استاد اگه میشه زمان گزینه 3 و 4 رو میشه بگین؟ زمان گزینه 3 چی الان؟ خودت بگو.
will have چه زمانیه؟ حال ساده است دیگه، درسته؟ خب این که ویل have بعد اون to be بعدش اومده رو خب متوجه have to میشه. دیگه، have to دیگه. بعد از will ما have to گذاشتیم دیگه. فعل have to آره. آره have to. I have to do this. I will have to do this. اینجوری دیگه. خب اگه این have to اون یه بی آورد و پی درست. چرا 3 و 4 چی؟ رد شده؟ کسی صدات قطع و وصل میشه میشه. توضیح بدین؟ صدات قطع و وصل میشه، از اول بگو. صدات قطع و وصل شد، از اول میتونی بگی؟ اگه فکر کنم گفت سال 3 رو از اول توضیح بدی، کسی شنید؟ من خوب نشنیدم. کسی اگه شنید بهم بگه، من برام قطع و وصل شد. سوال 6 خب. گزینه د 3 و خب گزینه 3 و 4 4 خب مجهولن دیگه. نکن تو بی داره، این هم پی پیه. نکن بله. این فعل تو بیه، یکی از تو بی هاست. اینا بین، اینجا بی، این هم پی پیه، مجهوله. پس چون مجهوله نمیتونه بعدش مفعول بیاد که مفعول اومده. چرا آینده نیاوردی؟ چی؟ آها ممنون. خوش. خب اینم از سوال 6. خب بریم برای سوال 7. سوال 7 یه so many و so great و as much و very much و این حرفا داره. اولین چیزی که هست، اینا من الان یک مروری براتون بکنم، چند تا مثال ازشون بزنم بعد حلش کنیم. ولی یه چیز ساده ای که اینجا ما داریم، یادتون هست که ما وقتی سو و ساچ استفاده می‌کردیم در ادامهش چی میومد؟ سو ساچ یه ذات میومد. یادتونه سو ساچ یه ذاتی در ادامهشون میومد. اینجا اگه نگاه کنید این ذات هست، پس احتمالاً به احتمال خیلی زیاد اینجا سو می‌خوایم استفاده کنیم. ساچ که اصلا نداریم. اوکی، پس احتمالاً بین این سوها من باید انتخاب کنم. اوکی، بین این سوها باید انتخاب کنم، چون در ادامهش این ذات که اومده نشانه خوبیه برای من. پس 3 و 4 من علل حساب میذارم کنار. حالا نکتهشون هم همه میگم ها، همه گزینه‌ها هم نکاتشو براتون میگم. فعلا چون راحت تره بذار کامل حلش کنم. بعد منی اینجا من دارم سو منی. خب منی با اسم جمع باید بیاد دیگه. خب این دیمند واضحه که اسی چیزی ندارم، واضحه که جمع نیست در هر صورت. پس این منی رو من نمیتونم انتخاب کنم. تنها گزینه‌ای که میمونه گزینه 2 هست دیگه. in this city as in others. در این شهر مانند در شهرهای دیگر there is so great a demand for building that I invite all businesses large and small to do all they can. اینجا هم که یه ذاتی بوده که حذف شده دیگه، درسته؟ all that they can دیگه، این یک جمله واری وسیع بعد از all بوده دیگه، درسته؟ اینجا all در واقع مفعول to do هست و بعدش هم یک جمله واری وسیع اومده که ذاتش حالا افتاده. پس حواستون باشه در ادامهش که من ذات دیدم گفتم 3 و 4 رد میشه، بین 3 ها باید انتخاب کنم. اونم که منی داره باید با اسم جمع چیزی بیاد. اسم جمع چیزی میخواد دیگه، که اسم جمع هم نداره، دیمنده. پس یکم رد میشه. تنها گزینه‌ای که میمونه منطقی گزینه 2 هست. So great demand. مثل همون so beautiful girl بود. یادتونه اینجوری so وقتی میخواست با گروه اسمی بیاد صفته رو به so میچسبوندیم. صفته رو به so میچسبوندیم. در واقع اول صفته میومد، بعد ا و ان میومد، بعد اسم میومد. ولی همینو بخوام با ساچ بگم چطور میگم؟ میگم such a beautiful girl. با ساچ دیگه ترتیبش عادیه. با ساچ ترتیبش عادیه. ولی اگه با سو بخوام گروه اسمی بیارم مجبورم صفته رو بکنم به سو بچسبونم. این همینجوری شده. So great demand. اگه با ساچ بود میشد such a great demand. دیگه ترتیبش به هم نمیخورد. خب نکاتش بقیه‌شون هم بگم، اون گزینه‌هایی که غلط گرفتم. یه مثال از یکی هر کدومشون ببینیم. خب پایین‌تر بریم یه مثال از هر کدومشون ببینیم. خب so many که خود سوال مثال از همون بود. در واقع so خب so میاد بعد many میاد. خب many هم اسم جمع میخواد دیگه، که مثلا people اینجا. مثلا there was so many people at the concert that we couldn't find a seat. اونقدر افراد زیادی تو کنسرت بودن که ما نتونستیم صندلی پیدا کنیم. باز این that رو در ادامهش میبینیم، درسته؟ چون so دیگه در ادامهش that میبینیم. چون many هم هست اسم مقابل شمارش میشه. مورد بعدی as much a. تو گزینه‌ها فکر کنم as much a بود دیگه، درسته؟ as much a. یه مثال هم as much a ببینیم. خب he is as much a teacher as he is a writer. اون به همون اندازه معلمه که نویسنده هست. اوکی،
یعنی این آدم هم نویسنده است هم معلم. حالا ممکنه تو بگی بیشتر کارش معلمی یا بیشتر کارش نویسندگی. میگم نه، اون به همون اندازه‌ای که معلمه نویسنده هم هست. فکر نکنی فقط تدریس میکنه. به همون اندازه‌ای که معلم هست نویسنده هم هست. یعنی دوتاش خوبه. اوکی، یا وقتشو بین دوتاش تقسیم میکنه. حواستون باشه فقط نگی ماچ با، چون ممکنه گول بخورید بگید ماچ با غیر قابل شمارش میاد. تو این ساختار حواستون باشه. اوکی، ممکنه بگید ماچ با غیر قابل شمارش میاد. در این ساختار با قابل شمارش میاد. میگیم به همون اندازه که فلانه بهمان هم هست، به همون اندازه که آشپزه اهل کار هم، اهل دیگر کارها هم هست. همچین چیزی اینجوری استفاده میشه. و ساختارش اینه از ماچ ا، ساختار از ماچ ا، که چون در واقع همون نوعی ساختار از ازه. پس نوعی ساختار از ازه که حالا با ماچ میاد. وقتی هم با ماچ میاد اسم مفرد هم بعدش میاد. مثال بعدی she is as much a part of this family as anyone else. اون به اندازه هر فرد دیگری بخشی از این خانواده هست. اوکی، به اندازه هر فرد دیگری بخشی از این خانواده هست، یعنی سهمش تو این خانواده اندازه بقیه هست. پس حواستون به ساختار از ماچ ا باشه. نوعی ساختار از ازه، نوعی ساختار از ازه، بعدش ماچ میاد، بعدم اسم مفرد میاد. دو تا مثال هم ازش دیدیم. اوکی، کم کاربرده ولی چون تو گزینه ها اومده من مثال ازش آوردم. ساختار کم کاربردیه. این خب خیلی پرکاربرد عادیه. بریم بعدی هم ببینیم a very much. از a very much هم مثال ببینیم. نکن ما یک لیدر داریم، درسته؟ لیدر اسمه، درسته؟ لیدر اسمه. من میتونم برای این اسم رو من نمیتونم با قید توصیفش کنم، درسته؟ من برای لیدر نمیتونم وری بیارم، درسته؟ برای لیدر نمیتونم وری بیارم. پس ولی اگه برای لیدر صفت بیارم، admired بیارم، میتونم برایش وری بیارم. در واقع میشه قید صفت اسم. حالا به جای وری میتونم بگم very much. وری خودش قیده، وری ماچ هم قیده. اوکی، یکم تشدید کننده میزنم بهش، خیلی خیلی زیاد. پس میتونم بگم very admired leader یا very much admired leader، فرق خاصی نداره. she is a very much loved figure. شخصیت خیلی محبوبیه، اون رهبر بسیار تحسین شده ای هست و این حرفا. پس اینم ساختارش این شکلیه. زیاد چیز پیچیده‌ای نبود، فقط خواستم بازش کنم. اینم که گفتم چه شکلیه، چطور استفاده میشه. این حالا کم کاربرده، بعیده تو بیاد تو کنکور چیزی گزینه درست باشه. اینم که توضیح دادم، گزینه‌ای بود فکر کنم همه گزینه‌ها رو توضیح دادم دیگه. so many داشتیم، so great، این ساختارش هم که توضیح دادم دیگه. بعد از so وقتی یه گروه اسمی میخواد بیاد صفتش کنده میشه به so میچسبه، ولی با ساچ نه، ترتیبشون عادیه، نیاز نیست صفت کنده بشه به ساچ بچسبه. همه 4 تاشو فکر کنم دیگه توضیح دادم. اینجا هم که گفتم یک جمله وصفیه که دتش حذف شده دیگه. بعد از all یک جمله وصف بوده که دتش حذف شده. الان تو این سوال کسی میتونه بالانسش چک کنه برام؟ این سوال 7 قانون توازن، قانون بالانس رو کسی میتونه تست کنه برام تو سوال 7؟ تو سوال 7 کسی هست؟ استاد ببخشید، فکر کنم یه فعل رب دهنده رو بگو. داریم. رب دهنده رو بگو. چند تا رب دهنده داریم؟ یه دونه دت الان داریم، اون یکیه که محفوظه هیچ. حالا اگه محذوفه بخوام اونم حساب کنیم میشه نمیشماریم. دوتا. میشماریم دیگه، محذوف هم چرا میشماریم. میشماریم؟ آره نه میدونم، هیچی. میگم آره اونم دو تا داریم. خب چند تا فعل؟ باید 3 تا فعل داشته باشیم. پیدا کن. یه دونه کنه، یه دونه اینوایت، یه دونه هم ایز. آفرین. یه there is، این is، یکی هم invite، یکی هم can هست. کنه. بسیار عالی. این به خاطر این استاد گفتم اون رو حساب نمی‌کنیم، چون اصلا اون یعنی وقتی که دتش رو باهاش حساب کنیم جزء اجزای زائده، اصلا میشه در نظرش نگیریم. خب اگه در نظرش بخاطر این نگیرم گفتم. میشه 3 تا فعل با یک رب دهنده. اون موقع چیکار کنم؟ نه خب دیگه اگه در نظرش کلش رو در نظر نگیریم میشه 2 تا فعل آفرین. با یه ربط دهنده. من آفرین. اینجوری گفتم. اگه کلش رو بخوای حذف کنی کل اینو باید حذف کنی. اوکی اون موقع هم بسیار هم عالی. حالا اینجا کن چی بوده بعدش که حذف کرده؟ میتونی بگی؟ کدوم استاد؟ اینجا بعد از کن مگه نباید فعل ساده باشه؟ چی بوده که پاکش کرده؟ There is a demand for building that I invite all business large and small to all they can build بوده استاد یا demand I نمیدونم. invite all businesses to do all they can do دیگه. دو بوده که پاک کرده. آره. انجام بدن هر چیزی که میتونن. یعنی چی؟ انجام بدن هر چیزی که میتونن انجام بدن. درسته؟ درست. بسیار هم عالی. این هم از سوال 7. خب سوال 7 اگه کسی نکته چیز داره بگه، اگه نه بریم سوال 8.
استاد فقط ببخشید اون از اون ماچی از که هم که حرف اضافه است، بعدش گفتید بعد از حرف اضافه میتونه یه گروه حرف اضافه هم این بیاد از توی در واقع یک جمله واره جمله. قیدی بوده، کوتاه شده. میگه in this city کوتاه as شده یا it is in حرف other اضافه city. است؟ در واقع جمله واره قیدی بوده، کوتاه پس شده. حرف اضافه نبوده. میتونه حرف اضافه هم بگیری، ولی چون حرف اضافه که خدا بعدش فهمید. حرف اضافه میاد و کمتر دیدید، بهتره بگی جمله واره قیدی بوده، کوتاه شده. آره. در این شهر همانطور که هست در بقیه شهرها اینجوری راحت تره برات. پس یک جمله واره قیدی میتونه بگیری که کوتاه شده. حالا مهم نیست زیاد. دیگه چی؟ کسی نکته ای چیزی اگه داره بگه، اگه نه برم سوال 8. استاد ببخشید فقط یه چیزی. الان این از ماچه که گفتید معنیش میشه به همون اندازه. این یه خب جورایی شبیه به اون ساختار نیست که مثلا میگه I am as much happy as you are. آره این هم مثل همونه، ولی این با اسمی میاد دیگه. اوکی. گرفتم. مثلا تو میگی، مثلا یکی میاد زیاد حرف میزنه نمیذاره تو حرف بزنی، تو چی بهش میگی با این ساختار؟ با کدوم استاد؟ با همین از ماچه؟ آره تو میگی I am as much a participant in this life as you are. درسته؟ درست. من به همون اندازه شرکت کننده هستم تو لایف که تو هم هستی. اوکی؟ یعنی به همون اندازه سهم دارم که تو هستی. اینجوری مثلا میتونی بهش بگی. درسته؟ اینجوری. درست استاد. خب in the city as it is in others در از چی بوده؟ میتونی من بگی مرتضی؟ این ضمیر گذاشته. In this city قبلش یه as صفت it is توی in اسم others. بوده. گفته توی این شهر همانند شهرهای دیگر آفرین. پس there اینجوری is بوده in so. this city آره. as in other cities. درسته؟ بله به جای استاد. other cities گفته others. مثل اون بالایی که their experiences گفته بود theirs. اوکی؟ صفت و اسم رو پاک میتونی بکنی، ضمیر به جاش بذاری. بسیار هم عالی. خب نکته دیگه، نکته بزرگی نداره. من برم برای بعدی، برم برای سوال 8. خب برای سوال 8 اینجا یکم باید درباره ناتودستندینگ یه سری چیزا بدونی. بریم یکم ناتودستندینگ بخونیم. خب دیسپایت رو که بلدیم دیگه. دیسپایت علیرغم، با وجوده رو بلدیم دیگه. Despite the rain we went for a walk. با وجود بارون ما رفتیم بیرون. دیسپایت یه حرف اضافه است. بعدش اسم و گروه اسمی و آینجی و اینا به کار میاد دیگه. دیسپایت حرف اضافه است. علیرغم، با وجود این حرفا. اینو که بلدیم هیچ. دیگه بعدی otherwise هست. otherwise کاربرد قیدیش ما یاد گرفتیم که داخل گروه اسمی اومد. یه کاربردش رو بالاتر یاد گرفتیم otherwise که قید عادی بود داخل یه گروه اسمی استفاده میشد. یه کاربرد دیگه otherwise هم چیه؟ اینجا در واقع قید رفت هست. اوکی، یه جورایی قید رفت هست. چطوری استفاده میشه؟ میگه you must hurry. تو باید عجله بکنی. در غیر این صورت اتوبوس رو از دست میدی. حالا این در واقع بهتره، حالا کاما هم میذارن ولی بهتره نقطه ویرگول بذارن، ولی حالا کاما هم میذارن چون ممکنه تو کنکور کاما بذاره. من همون کاما رو گذاشتن، ولی درستش اینه که اینجا نقطه ویرگول بذاره، بعد از اینم کاما بذاره، ولی چون گاهی رایت نمیکنه بذار همون کاما بذارن. در واقع این جمله تموم شده. You must hurry. باید عجله بکنی. پس یه جمله میگه بعد جمله دوم میگه در غیر این صورت تو باید درس بخونی. در غیر این صورت موفق نمیشی. تو باید درس میخوندی. نه، تو باید بهم کمک میکردی. در غیر این صورت منم بهت کمک نمیکردم. تو باید فلان کارو بکنی. در غیر این صورت فلان چیز میشه. اوکی، اینجوری استفاده میشه. پس یه جمله میگه بعد میگه در غیر این صورت فلان چیز. اوکی، اینجوری استفاده میشه دیگه. اینم از otherwise معنی در غیر این صورت میتونه بده. اوکی، در غیر این صورت میتونه بده. پس یه جمله کامل میگه داخل جمله دوم استفاده میشه. اول جمله دوم هم هست معمولا. اوکی، معنی در غیر این صورت میده. این هم از کاربرد otherwise هم که زیاد تو کنکور دید. خب notwithstanding داستانش چیه؟ notwithstanding حرف اضافه است. اوکی، notwithstanding حرف اضافه است. نکن اینجا حرف اضافه است، بعدش هم مفعول حرف اضافه اومده. مثل despite هست. معنی علیرغم میده، با وجوده. notwithstanding the bad weather. علیرغم آب و هوای بد the event was a success. در واقع اون اتفاق، اون رویداد موفقیت آمیز بود. علیرغم. پس اینجا مثل despite، ولی یه فرقی با despite داره. وقتی حرف اضافه است معنیش مثل despite هست، ولی یه فرقی با despite هم داره. despite حتما قبل از اون اسم میاد، حتما قبل از اون آینجی یا اسم میاد، ولی notwithstanding میتونه بعدش هم بیاد. این مثل اینجا
نکن. اگه دیسپایت بود حتما باید قبل از the funding cuts بذاریش، حتما باید اینجا بذاریش. ولی notwithstanding میتونه بعدش هم بیاد. اینو باید اینجوری ترجمه بکنی: علیرغم کاهش بودجه the project continued، پروژه ادامه پیدا کرد. علیرغم کاهش های بودجه پروژه ادامه پیدا کرد. پس notwithstanding حرف اضافه است، مثل دیسپایت معنیش علیرغم با وجوده. ولی یه فرقی با دیسپایت هم داره. دیسپایت حتما قبل از اون اسم میاد، حتما قبل از مفعولش میاد، مفعول حرف اضافه میاد. ولی این بعدش هم میتونه بیاد. این notwithstanding حواستون به این کاربردش باشه. اگه تو کنکور استفاده شه معمولا این کاربردش استفاده میشه، چون فقط این کاربرد داره و میخواد بفهمه بلدی یا نه. دیگه چی داریم؟ nevertheless هم قیده. nevertheless هم یه قیده. این مثال ازش ببینیم. میگه it was raining heavily، شدید بارون میبارید. در غیر این صورت با این وجود we decided to go out. با این وجود ما تصمیم گرفتیم بریم بیرون. معنی با این وجود میده، با این حال، با این وجود. مثل however. nevertheless مثل however. اوکی، با این وجود معنی میده، تضاد نشون میده. شدید بارون میباریده، ما تصمیم گرفتیم بریم بیرون. پس یه جمله میگه، معمولا اینجوری استفاده میشه. یه جمله میگه بعد اینو تو جمله دوم معمولا استفاده میکنه. یکی از کاربردهای اصلیش اینجوریه. یه جمله میگه بعد تو جمله دوم اینو استفاده میکنه. تضاد نشون میده، معنی با این وجود. مثل however. مثل however nevertheless. پس این 4 تا من یه مرور سریع کردم. حالا تو این تست بریم ببینید داستان چیه. اگه نگاه کنید چه اتفاقی افتاده. این خب اصل جمله‌مونه. اول جمله‌مون هم یه گروه حرف اضافی اومده. اگه دقت بکنید این باید گروه حرف اضافی باشه، درسته؟ جمله ما که اینه، اصل جمله ما که اینه. بعد از اند هم که یه جمله جدیده. اند بعد هم که دیگه اصلا یه جمله جدید شروع کرده. اول جمله ما یه گروه حرف اضافی اومده، ولی تو این گروه حرف اضافی یه اتفاقی افتاده. اول مفعول حرف اضافه اومده، بعد حرف اضافه در واقع اومده. اگه نقطه چین نگاه کنی، نقطه چین رو قبل از the complexities نذاشته، بعدش گذاشته. کدوم حرف اضافه اینجور بود؟ notwithstanding اینجوری بود دیگه، درسته؟ تنها حرف اضافه که این ویژگی داشت notwithstanding بود. پس جواب فقط میتونه notwithstanding باشه. otherwise چرا استفاده نمیشه؟ گفتیم otherwise یه جمله میگه، اول جمله دوم اینو میاره، معنی در غیر این صورت میده. یا یک کاربرد دیگه اش این بود که توی گروه اسمی استفاده میشد، اول اینو میآوردیم بعد صفت بعد اسم. هیچ کدوم از این کاربردهای otherwise که نیست. خب بقیه‌شون هم رد بکنیم. دیسپایت هم گفتیم حرف اضافه است ولی قبل از اسمش میاد. اینجا این حرف اضافه ما بعد از اسمش اومده، دیسپایت نمیتونه باشه. اگه این نقطه چینی رو اینجا میذاشت دوتاشون میتونستن درست باشن، هم notwithstanding هم دیسپایت. ولی چون بعدش گذاشته فقط notwithstanding. nevertheless هم که اصلا گفتیم قیده، حرف اضافه نیست. اوکی؟ الان چطور ترجمه میشه؟ اینجا باید ترجمه کنید. علیرغم با وجود اون پیچیدگی ها the tone of the statement is optimistic. لحن اون بیانیه مثبته. And many success stories of sustainable business models are testament to this. خب اینجا ما یه اند داریم که قبلش یک جمله کامل اومده، بعدش هم یک جمله کامل اومده. کسی میتونه بگه تو حرف اضافه چیه؟ تو حرف اضافه تستمنت هست دیگه. شاهدی هست بر این. پس این تو هم حرف اضافه تستمنت هست. دیگه چی داریم؟ to this the complexity the tone of the statement is optimistic. بقیه‌اش هم که چیز خاصی نداره سوالش. اگه نکته چیزی دارید بگید. کسی اگه جای پام داره چیزی بگه حتما. استاد ببخشید من یه سوالی داشتم راجع به خود notwithstanding. خب notwithstanding یعنی هم حرف اضافه میتونه باشه، هم حرف ربط وابسته ساز غیری میتونه باشه، هم میتونه ولی تو قید کنکور ربط. شما اون کاربردی که مد نظر حرف اضافه است، اونا بعیده بیاره. اوکی؟ بیشتر اگه بیاره منظورش حرف اضافه است. آره بیشتر اگه بیاره منظورش چون حرف استاد اضافه است. حقیقت چون استاد ببخشید میونه کلامتون میپرم توی بله. کنکور اردیبهشت 404 همین notwithstanding به عنوان فکر کنم حرف ربط وابسته ساز غیری اومده بود. به عنوان حرف اضافه اومده بود. بیادشونت بدم. حرف اضافه بود. اوکی باش. تو کنکور چون وقتی من میاد دیدمش منظورش حرف اضافه است، یعنی میخواد اون کاربرد حرف اضافه شو بلد باشی. تو کنکور 404 فکر کنم درسته؟ درست اردیبهشت 404 بود. اونجا هم اگه یاد باشه بعد از اسم گذاشته بودش. نکن این جمله ما که اینه. نکن جمله ما که اینه. تازه اندم داره مثل همین سوالی که تازه حل کردیم. هیچی. حالا اینجا ما یه گروه حرف اضافه میخوایم قرار بدیم، ولی حرف اضافه رو بعد از اسم قرار داده. کدوم حرف اضافه اینجوریه؟ فقط notwithstanding. تنها حرف اضافه تو زبانه که بعد از اسمش. این تست هم استاد ببخشید بله بگو. پریدم وسط کلامتون. مثلا اینجا با توجه به اینکه ما اصلا کاربرد
این که گفتید نمیدونیم مثلا با رد گزینه‌های دیگر و معنی هم میشد به جواب رسید. آره درسته؟ با روش‌های دیگه هم میشد دیگه، میتونستی ردش بکنی، ولی چون خواستم نتونستن دیگه بگم آره دیگه شاید گفتم. خیلیا ندیده باشن این نه کار دیگه برده رو. دیدن، خود منم دیگه دیدن. ندیده بودم قبل از اون کنکور. نه دیگه بچه‌ها همه دیدن دیگه، خوش به حالشونه. خب تو ام بی ای هم اومده. تو که همه سالا حفظی، بگو کدوم سال ام بی ای بوده. بگو سال 103 نمیدونم چند. خب یا الان یادم اینو نیست. نمیدونم. 403 فکر کنم بود. واسه پیداش کنم که همشون رو ببینیم. otherwise نه 404 نیست، همون 403 فکر کنم. سالا همشون توی تکراریه. گروه پیشرفته هم گذاشته بودید اشتباه آره همه نکنم. اینا گذاشتیم قبلا تو اون گروه گرامر پیشرفته. otherwise کسی پیدا کنه، من دقیق یادم نیست کدوم کنکور بود. یا otherwise بود. دقیق یادم نیست، گذاشته بودم اون عکسشو براتون. حالا ولش کن. کلا سوالاتشون تکراری ان دیگه. ایده هاشون یکسانه. کجا رفت؟ otherwise پیدا نمیشه، حالا ولش کن. پیدا میشه حالا بعدا. خب این هم از سوال 8. اگه کسی نکته چیز دیگه نداره ما بریم سوال 9 حل کنیم که زود تمومشون بکنیم. 15 استاد ببخشید جانم. یه سوال دیگه فقط. استاد اون ناندلسی که تو اون تست بود معنیشو میشه بگید؟ ناندلس نودلس و ناندلس معنی با این وجود، با این حال، اینجور معنی میشه. پس این همشون یه معنی. اوکی آره همچین چیز معنی ممنون میشه. استاد. خواهش میکنم. بریم برای سوال 9. سوال 9 سوال MBA 402 نگاه کردم توی گروه پیشرفته گفته MBA بودید. 402 بود. حالا اوکی. در واقع نمیدونم تو MBA 402 اومده بود، توی این کنکور اومده بود، توی کنکور شما اومده بود، همشون مثل همن دیگه کنکورا. خب بریم برای سوال 9. سوال 9 چی میگه؟ میگه clerks are required to send an apology letter to the company. خب a copy of that email to the CEO. باز گزینه‌ها طولانی. اولین چیزی که نگاه میکنم چیه؟ تفاوت. درسته؟ اولین تفاوتی که خیلی به چشم میاد گفته اینجا and forwarding and then forwarding. خب باید ببینم کدوم از اینا مد نظره. خب and forward باید بذارم یا اینا دوتاشون and forwardن دیگه، یا and forwarding باید بذارم. خب در واقع اینجوری بوده دیگه. باید ببینم and دیگه دو طرفش باید مثل هم باشه. اینجا اندی که میخواد بذاره باید دو طرفش مثل هم باشه. اینجا میگه and بعدش ingه، پس قبلش باید ing باشه. درسته؟ در حالی که قبل از and اینجا ing وجود نداره. کل جمله رو نگاه کنید اصلا ing وجود نداره. پس چطور میخواد همپایه باشه؟ بعدش ing، خب قبلش هم باید ing چیزی باشه. خب نیست. خب هیچ. and then forward. خب پس همون forward خالیه. در واقع بین اینه. در واقع میخواد بگه کارمندان موظف هستن که ارسال بکنن اینو و فوروارد کنن فلان چیزو. در واقع اینجا بعد از and یه تو هم بوده، این شکلی بوده. تو فاکتور گرفته دیگه. to send and to forward که دیگه تو رو فاکتور گرفته در واقع. پس این تو رو من بذارم که بفهمید با چی هم پایه شده. اینجا دو تا مصدر با تو هن که با and وسطشون اومده. تو دیگه فاکتور گرفته چون برای اولی تو گذاشته، برای دومی دیگه تو نذاشته. پس به این صورت این یکی رد میشه، میمونه بین این سه تا. حالا داستان چیه اینجا؟ گزینه ها رو بخوایم رد بکنیم. where، اینجا ما where داریم. خب میدونید جمله واری که با where میاد کامله دیگه. جمله واری که با where میاد اول فاعل میاد بعد فعل میاد کامله دیگه. در حالی که اینجا جمله واری که با where آورده مستقیم بعدش فعل آورده، فاعلی نداره. اوکی؟ که این غلطه. جمله واری که با where میاد اول فاعل میاد فعل میاد کامله دیگه، حفره نداره اصطلاحا میگفتیم. پس این که نمیتونه درست باشه. میمونه گزینه 1 و گزینه 2. میمونه گزینه 1 و گزینه 2. در واقع اینجا برای the company ما میخوایم جمله واره وصفی بیاریم دیگه. درسته؟ برای the company اینجا میخواد جمله واره وصفی برای ما بیاره. اینجا جمله واره ما رو با that آورده. اینجا جمله وارمون حرف ربطش پاک شده. در واقع یه that یا which بوده که پاک شده. اوکی؟ حالا چون company من میتونم that بذارم، میتونم which بذارم. حالا برای اینکه با دوم یکی نشه which مثلا میتونم بذارم. این تا اینجا. پس هم میتونم that و which بذارم که در واقع زمین موصولیش پاک شده این جمله واره. یه چیزی من بگم یادتون بیاد. قبلا تو لایف ها گفتم I talked to her. کس اینو برام مجهول کنه یکی. I talked to her مجهولش کنه یکی. اینو یکی برام مجهول کنه. I talked to her یکی برام مجهول کنه. To her I talked to مجهوله خاص که گفتید همون است. I talked to the girl مجهول کنید. مجهول گزارشی اشتباه نکنم. درسته؟ بابا مجهول کن دیگه. The girl was talked to. درسته؟
قبوله؟ درسته اینجا مجهول میشه دیگه، درسته؟ حالا در حالت عادی مفعول رو میاریم اول، ولی اینجا چون مفعولی نداریم مفعول حرف اضافه رو میاریم اول، درسته؟ تو که از بین نمیره، درسته؟ نباید تو رو از بین ببری، درسته؟ نمیتونی همینجوری تو رو حذف کنی. وقتی دگر میاری اول اون توه میمونه ولی دیگه لخت میمونه، هیچ چی بعدش نیست. پس این جمله مجهولش این شکلی میشه. قبوله؟ تا اینجا که مشکل خاصی نیست. حالا میخوام یه چیزی یادتون بیارم. این فعل اگه نگاه کنید یه حرف اضافه ای بعدشه، درسته؟ فعلی که با یه حرف اضافه میاد وقتی مجهول میشه این شکلی میشه، توش لخت میمونه، درسته؟ اون فعلی که حرف اضافه داره، مفعول نداره، یه حرف اضافه داره، وقتی مجهولش میکنی حرف اضافهش لخت میمونه. حالا the girl who was talked to is here. دختری که باهاش صحبت شد اینجاست. مرتضی این چند تا حفره داره؟ کدومش استاد؟ این جمله واره که الان نوشتم چند تا حفره داره؟ این استاد به ظاهر الان 2 تا حفره داره خب، آها. ولی فکر کنم اون مفعول چیزشو نمیخواد، object of prepositionشو نیاز نداره. چون در حالت عادی هم اگه نگاه کنی باز هم چیزی نداره دیگه. حفره نسبت به حالت عادیش باید نگاه کنی. این فعل در حالت عادیش هم بعد از توش چیزی نیست، اینجا هم چیزی نیست، پس نمیتونی بگی اینجا حفره شده. چیزی نبوده که حفره بشه من بکنمش. اوکی؟ تنها چیزی که حفره شده چیه؟ فاعل نداره این جمله واره من، درسته؟ گرفتی؟ بله استاد بله. پس این جمله واره من یه حفره بله داره، قبول داری؟ بله استاد بله. اوکیه اوکیه. حالا اینجا چه فعلی ما داریم؟ reneged on داریم، درسته؟ فعل ما reneged onه، درسته؟ فعل ما reneged onه دیگه، قبوله؟ مثل talk to دیگه، درسته؟ reneged on مثل talk to دیگه، درسته؟ مرتضی درسته؟ قبول داری؟ بله استاد بله. من یه لحظه استاد داشتی توضیح میدادی دیگه صحبت نکردم لابلای حرفتون. بذار یک مثالم بزنم من پایین. she مثال بزنم reneged on the promise reneged on یعنی زیرش زد. اوکی؟ دبه کردم. دبه که از زیرش چیز زدن. she reneged on the promise. حالا اینو مجهول کن برام. The promise she reneged on. چی شد؟ مجهول کن. The promise was reneged on. آفرین، دم کنکور مجهول کردن بلده. چقدر پیچیده. خب قبول داری تا اینجا؟ بله استاد بله. حالا اگه اینو بیارم تو جمله واره وصفی، مثلا تو یه جمله واره وصفی استفاده کنم، بگم the promise which was reneged on is فلان هرچی الکی. خب این الان جمله واره درستی هست یا نه؟ درست استاد آره. دو تا حفره که نداره، یه حفره داره، درسته؟ گفتیم جمله واره نمیتونه دو تا حفره داشته باشه. کسایی که یادشونه گفتیم هیچ جمله واره دو تا حفره نمیتونه داشته باشه. قبوله؟ پس این یه حفره داره، نباید بگی غلطه، درسته؟ درست استاد آره. آفرین. حالا بیا اینو نگاه کن. اینو نگاه کن. این جمله واره منو نگاه کن. این جمله واره من چند تا حفره داره مرتضی؟ گفته it was reneged on. این هیچی نداره الان. آفرین. فاعل که داره. فعلمون هم که گفتیم این آنش دیگه مفعولی نمیخواد دیگه. تازه نشون دادم دیگه. I was talked to, I talked to her, she was talked to her, she was talked to. مثال زدم دیگه. پس این نگو این آن مفعولش نیومده. اصلا مفعولی نمیخواد در حالت عادی هم. تازه نشون دادم چطور. پس این جمله من حفره نداره مرتضی. یادته گفتم هیچ حفره میخواد؟ بله استاد آره. پس این حفره نداره. پس از لحاظ حفره این جمله واره غلطه. گرفتی؟ دقیقاً. پس اون چیزایی که درس دادم به درد میخوره مرتضی. الکی درس ندادم. بله درست پس این جمله غلطه. اوکی آره. بسیار هم عالی. حالا گزینه 2 میمونه که درسته. حالا این جمله واره من چند تا حفره داره؟ یه حفره داره دیگه. چی حفرهش مرتضی؟ همون آره. بعد از آن چیزی object نیست. در حالت معلومه دیگه. دقیقا. مفعول حرف اضافه میخواد، ولی مجهول که میشد بعد از اون حرف اضافه دیگه چیزی نمیخواست، چون مفعولش رو میآوردیم اول. پس گزینه 3 یه بار من بگم چطور رد کردم. یکی با اند بود که اینجا بعد از اند آینجی داریم، قبلش نداریم، پس این اند کاربردش درست نیست، دو طرفش مثل هم نیست، رد کردم. 4 ویر گفتیم بعدش جملهش کامل حفره نداره، رد شد. یک هم جمله وارمون حفره نداشت در حالی که ویچ حفره میخواست، یک رد شد، جواب شد گزینه 2.
کسایی هم که حفره بلد نیستن اینجوری میگن این ایت به the company برمیگرده، چون تو جمله واره وصفی ضمیری وجود داره که به اسم مورد وصف برمیگرده غلطه جمله وارش. ولی گفتیم این همیشگی نیست، حالت استثناء هم داره. اگه یادتون باشه این قانون گفتیم همیشگی نیست، حالت استثناء هم داره. من چون با حفره گفتیم حفره دیگه استثناء نداره، همیشه درسته. خب این هم از حل این سوال. کسی اگه نکته استاد ببخشید. بگو. آره اگه میشه اینجا توی گزینه دومیه خب فعلمون که مجهول نیست درسته؟ بله فعلمون مجهول نیست. حالا این آنه نیاز به مفعول نداره، بعدش ما مشکلی نداریم باش. ولی اینجا فعلمون که مثل قبلی ها مجهول نیست که مثلا بگیم خب دیگه نیاز به مفعولم نداره پس فعل ما رنیک آنه ها، فعل ما رنیک آنه. خب چشه؟ گفتی فعل ما مثل تاک توه، چشه گفتی؟ نفهمیدم، یه بار دیگه از اول زود بگو چی مفعول میخواد؟ خواستم بگم که این رینگده نیاز به مفعول نداره که گفتیم نداره. من در واقع دبه کردنه، یعنی چیزی رو ما دبه نمی‌کنیم، دبه می‌کنیم سر یه چیزی دیگه، درسته؟ درست آره آنش همیشه بس بعد از آنه باید چیزی بذاری، بعد از رنیک دیگه نمیخواد چیزی بذاری. اوکی 3 و 4 که ردشون راحت بود. اگه براتون سخت بود بگید این ایته به اسم مورد وصف برمیگرده. طرح در این حد ازتون احتمال انتظار داشته بگید این ایته به اسم مورد وصف برمیگرده. این لغت هم لغت سختی بود. آره لغت سختی بود هم، ولی خب لغت نیازی سختی نداره هم بود. معنیشو شاید بلد خیلی باشی. یا ندونی. نه نیاز نبود معنیشو بلد باشی دیگه. تو مثل تاک تو در نظرش بگیر، که مثل تاک تو در نظرش میگرفتی اوکی بود برات. مثل همون تاک تویی که تو لایف ها داشتیم، گفتم این مجهول میشه اینجوری میشه بعد حفره میشه اون شکلی میشه. ولی اگه برات سخت بود 3 و 4 که راحت رد شد. یکم بگو این ایته به کمپانی برمیگرده پس غلط دور بگی تموم شد رفت. ولی روش علمیش این چیزی بود که من گفتم باید با حفره اینو بری، چون اون روشی که شما میگید استثناء هم داره که قبلا تو لایف ها استثناءش هم بهتون گفتم. بسیار هم عالی. این هم از سوال 9. اگه مشکلی نیست ما بریم سوال 10 رو با هم حل بکنیم که زودتر 15 تاشو تموم کنیم تا دیگه نهایتاً فکر کنم 10 و 45 بتونیم تموم کنیم، چون 5 تای بعدیش آسونه. خب بریم برای سوال 10. کسی هست اینجا؟ نه اوکی ولش کن. بریم برای سوال 10. سوال 10 هم فعل نید آورده که من نید رو براتون یادآوری بکنم نکات مهمشو. بریم فعل نید رو بیاریم. فعل نید 2 تا حالت داره. ما یه نید داریم که مودال هست. یعنی چی مودال هست؟ مثل شوده. شود بعدش حالت ساده فعل میاد، درسته؟ شوده وقتی میخوای منفی کنی بعدش نات میذاری، درسته؟ اینجوری پس میشه need not do something. پس ما یه نیدی داریم که مثل شوده، مثل مودال هاست. با نات خالی منفی میشه need not do something. میگیم you need not worry about the exam. لزومی نداره نگران آزمون باشی. It's very easy. خیلی راحته. پس یه نید داریم که با نات خالی منفی میشه. در این حالت موداله. شود مگه اسم میگیره؟ شود اسم میگیره میگیم شودز، برای ای میگیم شودز. نه خب این نید هم دیگه اس نمیخواد بگیره. نمیتونی بگی he needs not worry. مثل شود که برای هی اس نمیگیره، این نید هم برای هی اس نمیگیره، برای هی و شی. حواستون باشه. یه نید عادی داریم. نید عادی شکل ساده فعل بعدش نمیاد، مصدر با تو بعدش میاد. need to do something. اوکی این نیدیه که مودال نیست، بعدش مصدر با تو میاد. You need to finish your homework before watching TV. باید یا جور ترجمه میشه نیاز داری این کار بکنی، باید این کار بکنی. باید در واقع تکلیف تو قبل از تماشای تلویزیون تموم بکنی. She needs to. خب این گفتیم دیگه مودال نیست، پس برای هی و شی باید اسشو بگیره دیگه. She needs to buy some milk from the shop. پس فرق این دوتا چیه؟ این بعدش شکل ساده میاد، این بعدش مصدر با تو میاد. این دیگه نیاز به اس نداره، این نیاز به اس داره تو هی و شی و اینا. این با نات خالی منفی میشه. این با چی منفی میشه؟ این با چی منفی میشه؟ تو دبستان خوندید این با چی منفی میشه؟ تو هفتم اینا خوندید دیگه. نیز با چی منفی میشه؟ شی نیز تو با منفی چی میشه؟ با دازنت منفی با میشه. دازت منفی میشه دیگه. حال ساده است دیگه، با دو داز منفی میشه. پس این با دو داز منفی میشه دیگه بلدید. ولی این با نات منفی میشد. این از فعل نید. پس 2 تا فعل نید ما داریم. یه نیدی داریم که موداله، یه نیدی داریم که مودال نیست. 3 تا فرق با هم داشتن که گفتم. فعل در هم همینجوریه، دقیقاً مثل نید. فعل در هم مثل فعل نید چه این حالتیه. یه حالت مودال داره، یه حالت غیر مودال داره. مودالش مصدر بدون تو، غیر مودالش مصدر با تو. مودال نات منفی میشه، غیر مودال دو داز و اینا، دو داز و دید منفی میشه. مودالش اس نمیگیره برای هیوشی،
غیر مدالش اس میگیره برای هیوشی. این از دیر و نید که نید مهمتر از دیره. اینجا هم همین اتفاق افتاده. مرتضی گفتیم وقتی 4 تا گزینه داریم معمولا جواب بین کدوم 2 تا گزینه است؟ 2 تا گزینه که استاد به هم شبیه ترن. خب الان کدوم 2 تا گزینه به هم خیلی شبیهن؟ گزینه 1 و 2. گزینه 1 و 2 خیلی به هم شبیهن چون تنها تفاوتشون اسه، ولی گزینه 3 و 4 خیلی تفاوت دارن. این هز، این هو، این نات، این نو، این آف، این توه. پس جواب احتمال بین 1 و 2. پس اگه من عقل سلیمی داشته دقیقاً 2 هم باشم، رد میشه. چرا 2 رد میشه؟ چون که needs باید doesn't باشه. الان این ساختارش غلطه، یعنی اشتباهه. باید اینو doesn't مینوشت، نباید مینوشت needs not. اولا شکل ساده بعدش اومده مرتضی، شکل ساده فعل بعدش اومده. پس این نید چیه؟ موداله. قبول داری؟ دقیقاً. این نید موداله. چرا موداله؟ چون بعدش شکل ساده فعل اومده. چون شکل ساده فعل اومده بعدش موداله، پس موداله اس دیگه نمیگیره. درسته مرتضی؟ دقیقاً استاد. مثل دقیقاً. شوده دیگه. میگم اگه حتی می‌خواستیم اونجوری هم فرضش بکنیم بین اون 1 و 2 که need not supervise و needs not supervise داریم، دومیه کلاً رفته تو حالت نزدیک بشه به حال ساده. اگه بخوای حال سادهش گزینه یک بکنی درست. دیگه مودال نمیشه مرتضی، باید بعدش مصدر با تو بیاری. اوکی؟ مهم. بعدش نگاه باشه. کنی راحت تری. اینجوری که من گفتم راحت تری. بعدش نگاه کن. آها بعدش شکل ساده اومده، پس موداله. اگه موداله خب اس دیگه نمیگیره برای هیوشی، برای سوم شخص. پس این غلطه. یک درسته. 3 و 4 هم بقیه بررسی بکنن. ولی حالا بررسی هم میکنم. الکی میگم. خب 3 و 4 مرتضی این منیجمنت هز یا هاو؟ خلاص. دبستان اینا رو خوندیم. آفرین. خب پس اینم غلطه چون مفرد هز میخواد دیگه. مرتضی has not need to supervision of فلان. این چه غلطی داره مرتضی؟ has با not منفی میشه has مرتضی؟ نه از نه دیگه استاد. نه. میگیم she has money منفیش چی میشه؟ She doesn't have money. تموم شده رفت. پس اینم دیگه دبستان بلده. مثلا میگیم she has some money منفیش چطوریه؟ منفیش میشه She doesn't. does not یا doesn't have money. پس have و has و با not منفی نمی کنن دیگه. اینو بلدیم دیگه. فعل اصلی ان اینا. خب اینم سرکاری هم. پس 3 و 4 خیلی راحت رد میشدن، سرکاری بودن دیگه. فقط 1 و 2 باید بلد می بودیم. 1 و 2 تا نیدو باید بلد باشیم. این نیده چون بعدش ساده اومده موداله، چون موداله برای سوم شخص اس نمیگیره. تموم شده رفت. استاد شکل منفیش یعنی کلا فقط داشت استاد میونه کلامتون چی؟ این حالت غیر منفیش هم یعنی اوکیه دیگه هست. یعنی مثلا حالت غیر you need منفیش هم اوکیه، ولی حالت غیر منفیش دیگه تستی نمیشه مرتضی. میدونی چرا؟ چرا استاد؟ به نظر چون چرا؟ با اون تو قاطی میشه. چون تو حالت غیر منفی من نشانه‌ای ندارم. نشانه‌ای در واقع پیدا نمیشه وقتی منفیش نمیکنه. مگه اینکه بعدش نقطه چین بذاره. اوکی وقتی منفی نیست نشانه‌ای ندارم. من بدم این مدال نیست، یه جوری حالت تستی پیدا نمیکنه. به همین خاطر من حالت منفیشو بردم، چون اگه بخواد تست بده باید حالت منفیشو بده، چون مشخص میشه مدال هست یا نیست. وقتی منفی نیست مشخص نمیشه. اوکی. ولی حالت غیر منفیش هم هست دیگه. I need go میتونی بگی I need go. اوکی اینجوری هم درسته. ولی اگه بگی I need to go دوتاشون درستن دیگه. اینا درسته؟ یکی مداله یکی مدال نیست دیگه. یکی بعدش مصدر بدون تو مصدر با تو. ولی اینجا تست خاصی ازش نمیتونه در بیاد. من الان چیشو مثلا نقطه چین بکنم بعد از نید اگه نقطه چین بذارم خب هیچ کمکی نمیتونه. تو چه گو بذاری چه در واقع تو گو بذاری داش درسته. به همین خاطر تست ازش ساخته نمیتونه بشه. به همین خاطر همیشه منفیشو میارن. اوکی استاد گرفتم. ممنون. management by exception means that. این در واقع این در واقع جمله واری اسمی در نقش مفعول means هست دیگه. جمله واری اسمی در نقش مفعول means هست. اینجا انت هم بین دو تا جمله اومده. قبل از ان یک جمله کامل داریم، بعد از انت هم یک جمله کامل دیگه اومده. پس این انده بین دو تا جمله اومده. این فعل ما هم فعل دو مفعولیه. مجهول شده، یک مفعولش از بین رفته، فقط یک مفعولش باقی مونده. اوکی؟ بقیش هم که چیزی خاصی نداره دیگه. everybody هم با فعل مفرد میاد دیگه. اینا بلدیم دیگه. اگه کسی نکته ای چیزی داره حتما بگه. کسی نکته یک چیزی اگه براش پام داشت، من تون سعی کردم نکاتشو بگم چون میخوام به بقیه برسم. اگه جای پام داشت بگید من دوباره زود بگم همشو. اپامی نیست بریم 11. خب از 11 و 12 13 آسونه، 14 و 15 یکم نکته داره. پس من 11 و 12 و 13 سریع ردش میکنم. خب
میگه cognitive psychology focuses on. خب این فعلمونه، این هم حرف اضافه است، این هم که چیه؟ مفعول حرف اضافه است، درسته؟ how people perceive, store and interpret information. حالا کاما یه چیزی اومده، این یادتونه چی بهشون میگفتیم؟ این کامایی که بعد از یه جمله کامل میومد میشد این معترضه پایان جمله، یادتونه؟ ببین میگفتیم معترضه پایان جمله. خب حالا باید ببینم کدوم گزینه‌ها میتونم بذارم کدوم‌ها رو نمیتونم بذارم. گزینه یک that آورده، گزینه یک that آورده، that studies. گزینه یک داخل معترضه پایان جمله جمله‌واره وصفی آورده، that یک حفره داره اگه یادتون باشه، that یک حفره داشت 100% that وصفی بود. بعد میدونیم that وصفی توی معترضه نمیاد دیگه، یا اصطلاحا میگفتیم that با کاما دشمنه، یادتونه خودتون میگفتید that با کاما دشمنه که گفتم این همیشه درست نیست، درستش اینه و این حرفا. پس اینجا یک معترضه پایان جمله میشه که that وصفی نمیتونم توش قرار بدم در هر صورت، یا همون that با کاما دشمنه که ننجونه منم بلده. گزینه دو اگه بذارم چه اتفاقی میفته؟ بالانس به هم میخوره. یه استادیز میشه فعل من، در واقع استادیز میشه فعل من، دیگه چه فعل من میشه؟ فوکسز فعل من میشه، پرسیو هم فعل من میشه. سه تا فعل میشه با یک ربط دهنده. نیاز به ربط دهنده دارم. اگه من بخوام یک فعل به جمله اضافه کنم، نیاز به یک ربط دهنده یه چیزی دارم. اگه اینجا ربط دهنده نذارم بالانس جمله به هم میخوره. اوکی، پس این بالانس جمله رو به هم میزنه. گزینه 4 بالانس جمله به هم نمیخوره، یه اند گذاشته. ولی چیش غلطه گزینه 4؟ کسی میتونه بگه چرا گزینه 4 غلطه؟ کسی میتونه بگه چرا گزینه 4 غلطه؟ فایل نداره. نه خب میتونه نه فاکتور استاد، بگیره. به خاطر اینکه استاد کاگنیتیو سایکولوژی فوکسز داره، اینم باید میشد استادیز، آفرین. نمیتونه باشه وقتی استادی. فاعل نداره یعنی فاعلشو فاکتور گرفته مرتضی، درسته؟ یعنی فاعل همون جمله قبل بوده، درسته؟ بله پس استاد. فاعل این طرف که نیورده همون فاعل جمله قبل بوده که فاکتورش گرفته دیگه وقتی فاعل نمیاره. و این مفرده دیگه. وقتی مفرده نمیتونه بگی استادی، دقیقاً. بگی استادیز. به همین سادگی. جواب ما میشه استادینگ. مرتضی این چی بوده؟ گفته cognitive psychology focuses on how people perceive, store and interpret information, studying process like perception, reasoning and problem solving. Which studies احتمالاً از استاد. در واقع یک جمله قیدی بوده کوتاه شده. حالا زیاد مهم نیست. فقط آره، برای یا گزینه‌ها while، ردش آره. من خواستم سریع بهتون بگم. در اینجا بوده مثلا while it is studying یا it studies هر چی حالا. مثلا چه این چیزی بوده. یک جمله قیدی بوده که کوتاه شده. ایتش هم بذارم. اوکی؟ یا حالا بعضی میگن and بوده مثلا. اینجوری هم میتونیم نظر بگیم. And it studies. تقریبا دو تا جمله بوده که این and رو با فاعل رو پاک میکنی، اینو تبدیل با ing میکنی. حالا فرقی زیادی نداره. در هر صورت این غلط بودن این سه تا رو می‌خواستم بفهمید. غلط بودن اون سه تا رو می‌خواستم بفهمید که به حل سوال برسیم. دیگه چی داره؟ دیگه چیز خاصی نداره. بریم برای سال 12. کسی نکته چیز نداره؟ بریم برای سال 12. خب بریم برای سال 12. سال 12 باز آنلایک داریم، آلدو داریم، هاوور همشون رو بلدید ولی یک مرور بکنم همشون رو. آنلایک حرف اضافه است دیگه، مثل لایکه. لایک یعنی ماننده، آنلایک یعنی برخلافه. Unlike her brother, she loves reading. برخلاف برادرش مطالعه دوست دارد. حرف اضافه است دیگه. بعدش اسم آینجی و اینا میاد. مثل like حرف اضافه است، اینم حرف اضافه است. Although که جمله واره قیدی میسازه دیگه. Although it was raining, we went for a walk. اگرچه بارون میبارید ما رفتیم پیاده روی. جمله واره قیدی میسازه، معنی اگرچه و اینا میده. تضاد بیان میکنه. However قیده. یه جمله میاد، این توی جمله دوم میاد. یه جمله میاد تموم میشه یا با نقطه یا نقطه ویرگولی چیزی، این تو جمله دوم میاد. حالا معمولا اولش میاد یا وسطش یا آخرش، میتونه بچرخه دیگه قیده. I wanted to go. میخواستم برم. با این وجود I was too tired. با این وجود خیلی خسته بودم. میخواستم برم. با این حال خیلی خسته بودم. تضاد داره نشون میده دیگه. پس این یه جمله میاد توی جمله دوم استفاده میشه. تضاد این جمله با جمله قبل نشون میده که بهشون میگفتیم قید ربط. دیگه چی داریم؟ even هم یه قیده دیگه، یه قید ساده است. Even a child can understand this. حتی یه بچه هم میتونه اینو متوجه بشه. قیده دیگه. She didn't even say goodbye. اون حتی یه خداحافظی هم نکرد. این قید عادیه دیگه. even قیده معنی حتی، مثل حتی فارسی خودمونه. خب بریم ببین داستان چیه. اینجا باز هم اگه نگاه کنید جمله‌مون کامله. believe that فلان. اینجا یه گروه حرف اضافه احتمالاً دیگه. اینجا یه گروه حرف اضافه میخوام قرار بدم. کدومشون حرف اضافه است؟ فقط گزینه یک حرف اضافه است. بقیه‌شون حرف اضافه نیستن. این جمله واره قیدی میسازه، بعدش فاعل و فعل و اینا میاد. حالا however گفتیم یه جمله میاد تو جمله دوم استفاده میشه، معنی تضاد این however مثل nonetheless و nevertheless دیگه، هم معنی اوناست. even هم که گفتیم قیده، یه قیده کوچولوئه.
پس اینجا یه گروه حرف اضافه اومده. believe that اینجا هم یه thatش افتاده دیگه. گفتیم جمله اسمی در نقش مفعول thatش قابل حذفه. believe that it is necessary to look at internet mental processes in order to understand behavior. اینم in order toه که هدف رو بیان میکنه. in order toه که هدف رو بیان میکنه. دیگه چی داریم؟ دیگه چیز خاصی نداریم. این هم سوال 12. درباره سال 11 12 اگه پامی چیز دارید بگید، اگه نه برم سال 13 رو حل بکنم. 11 12 13 آسان ترن چون مال ارشد عادی بودن، مال ارشد زبان یا ارشد ام بی ای نبودن. معمولا سختیش اینجوریه، ارشد زبان از همه سخت‌تره، بعد ام بی ای، بعد ارشد هیچ کدوم از اینا، ارشد عادی مثلا فلسفه، مهندسی و این حرفا. بریم برای 13. سوال 13 چی میگه؟ میگه cognitive psychology has been extremely influential and much contemporary research. این اندو نگاه کنید، این انده بعدش یک چی اومده؟ یک اسم اومده، یک گروه اسمی اومده. پس این انده بین این و این نیومده حتما دیگه، درسته؟ چرا؟ چون این صفته، این اسمه. پس این انده بین این دوتا نیومده. پس این انده بین چی اومده در واقع؟ این انده در اصل بین دو تا جمله اومده، این جمله و این جمله. پس این انده بین این جمله است و این جمله. این جمله است. جمله است. خب باشه. پس این اگه فاعل باشه من اینجا باید فعلی قرار بدم دیگه که جمله بشه. اوکی؟ پس گزینه من میخوام که فعل باشه. خب بینگ که فعل نیست. بینگ آینجی خالی، یا آینجی خالی که فعل نیست. پس گزینه 2 و 4 رو من رد میکنم. میمونه بین 1 و 3. پس is cognitive with nature یا is cognitive in nature. مرتضی کدومه؟ میگیم فلان چیز توی طبیعتش چیه؟ بکنم استاد is cognitive in nature باید باشه. این نیچر میگن. کالوکیشنش این نیچره دیگه. دقیقاً یه جور حالت کالوکیشنی داره. یا تو فارسی هم میگن فلانی تو طبیعتش چنین آدمیه. مرتضی تو طبیعتش آدم برونگرایه، این تو طبیعتش آدم درونگرایه. اینجوری میگن دیگه، درسته؟ طبیعت یه نفر رو که میگن مثل فارسی خودمونه اینجا. با حرف اضافه این میاد، با حرف اضافه مرتضی. یادت گفتیم دو تا گزینه، یکی از دو تا گزینه جوابه که مثل همن. یادته؟ بله استاد. گزینه 1 و 3 مثل هم بودن. یادت یه تفاوت با هم داشتن. این وید داشت، این داشت. ولی گزینه 2 و 4 نگاه کن، دو تا تفاوت با هم دارن. چی و چه تفاوتشون؟ یکیش این داره، یکیش به جای نیچر نوشته نچرالی. بعد این نیچر داره، این نیچر نداره. گزینه 2 و 4 واضحه چرت و پرتن. جواب بین 1 و 3 درسته؟ دقیقاً. به همین سادگی، به همین خوشمزگی. بعد مرتضی از طرف گزینه 2 این داره، این هم این داره، اشتراک بگیری میشه گزینه 3. اوکی مرتضی نمیخواد سوال حل بکنه. از اون گزینه میتونی سوال حل ریاض. الکی. ترکیب و چی استاد چی بهش میگن؟ این قانون ترکیب تشابه مرکبش رو میگفتیم. یادته میگفتیم 1 مثل 3 از طرف 1 مثل 4 هم هست. پس جواب میشه 1. یادته؟ یادش بخیر. این نیچر فکر کنم مثال براش آورده بودم. این نیچر آوردم مثال براش. این نیچر بخون مرتضی دو تا مثال براش. این نیچر. So an official explained that the measure is precautionary in nature. پس یه آدم unofficial، یه آدم رسمی مثلا پلیس چیزی بوده، توضیح داد که این measure، این اقدام توی طبیعتش احتیاطیه. این اقدامی که ما داریم انجام میدیم در طبیعتش یک اقدام احتیاطیه. دومی رو بخون. Tomatoes are slightly acidic in nature and contain potassium and vitamin C. پس گوجه توی طبیعتش چیه؟ یه مقدار اسیدیه و پتاسیم و ویتامین سی هم داره. خیر انشالله. این هم از این نیچر. پس این سال 11 و 12 و 13 بود. بریم 14 و 15 حل کنیم و بریم. کسی درباره 11 و 12 و 13 اگه نکته‌ای داره بگه، اگه نه فقط 14 و 15 بریم حل کنیم دیگه. خب فکر کنم کسی سوالی نداره. بریم 14 و 15 حل بکنیم که لایومون 1 ساعت و 45 دقیقه بشه. زمان کنکورتون هم 1 ساعت و 45 دقیقه است دیگه. تقریبا همین اندازه این لایومونه. ولی ما تو این لایومون 15 تا سوال داریم حل می‌کنیم. شما باید 70 تا سوال حل بکنید. 3 تا ریدینگ هم باید حل بکنید، 1 کلوز هم باید حل بکنید. دهنتون سرویس. خب بیایم اینجا. میگه if advertising is not an official or pure art. خب این که جمله واره قیدی مونه با if اومده کاما it is clearly art. این در واقع فعلمونه، فعل to be مونه، linking verb مونه. it is clearly art. این هم که در واقع subject complement مونه. اوکی؟ این هم subject complement مونه. در واقع داره چی میگه؟ میگه اگر تبلیغات یه هنر خالص یا رسمی نباشه قطعا هنر هست. اوکی؟ اگه یه هنر رسمی و ناب نباشه قطعا هنر هست. اوکی؟ اینجوری داستانش. پس این در واقع فعلمونه، این هم سابجکت کامپلیمنت مونه. اوکی؟ این فعلمونه، این سابجکت کامپلیمنت مونه. تو اون جمله که بعد از کاما من دارم یه سابجکت دارم، یه فعل دارم، یه سابجکت کامپلیمنت دارم.
اجزاش کامله. تنها چیزی که اینجا میتونم قرار بدم قیده. بین اجزای اصلی جمله تنها چیزی که ما میتونیم قرار بدیم قیده دیگه. بین اجزای اصلی جمله، بین سابجکت، ورب، آبجکت و اینا، بین اجزای اصلی جمله تنها چیزی که ما میتونیم قرار بدیم قیده دیگه. درسته؟ بین اجزای اصلی جمله که ما نمیتونیم همینجوری چیز بچپونیم. اوکی؟ پس حواستون باشه بین این و این تنها چیزی که ما میتونیم قرار بدیم قیده. حرف اضافه که نمیتونیم قرار بدیم، چون اگه حرف اضافه بخوای قرار بدی مفعول حرف اضافه هم باید قرار بدی. درسته؟ اگه although بخوای قرار بدی، خب although یک فاعل و فعل هم خودش میخواد. درسته؟ پس بین اجزای اصلی جمله قیده که تنهایی میتونه بیاد. کدوم از اینا قیده؟ مرتضی کدوم یک از اینا قیده؟ استاد nonetheless و but for. بات فور قید نیست، حرف اضافه است مرتضی. الان بهت نشون بدم. پس but for حرف اضافه آره است. بات فور تو تستای قلمچی خیلی استفاده کرده. اگه تستای قلمچی رو زده باشی تو کنکور هم اتفاق کنم اومده. میگه بات فور پس حرف اضافه است مرتضی. حرف اضافه است، پس بعدش گروه اسمی میاد، اس گروه اسمی و اینا میاد. میگه but for your help I would have failed the test. اگه کمک تو نبود، به جز کمک تو من امتحانو فیل میشدم. در واقع اینا یه جور جمله شرطی میسازن. در اصل این شکلی بوده. if you had not helped me، اینجوری مثلا. این درس اینجوری بوده. اوکی مرتضی، یک جمله واره قیدی این شکلی رو میتونی به این صورت کوتاه کنی، بگی but for your help. اگه کمک تو نبود، اینجوری میتونه بگی but for your help. but for the rain، اینو چطور میگی مرتضی؟ درس چی بوده این؟ یه اگر باران نمیبارید این میشه if it خب where it had not rained. آره it had not rained. این درس اینجوری بوده که میگی but for the rain، کوتاهش میکنه حد قسمت ایفو. این چی؟ if you didn't advise me نمیشه بگیم استاد. دیگه شرطی نوع سن دیگه. نگاه اینا نگاه کن، شرطی نوع سن باید از حد استفاده بکنی. آره میشه if he hadn't advised me. بسیار عالی. درسته؟ پس but for حرف اضافه است مرتضی، حواست باشه. but for حرف اضافه است که در واقع یک جمله واره قیدیه که ایفش کوتاه شده. ایفش که جمله واره است تبدیل به گروه حرف اضافه شده. اوکی استاد فقط استاد اون میه که من گفتم اشتباه فکر کنم میشه if he hadn't advised her. آفرین، بسیار عالی. آره طبق جملهش باید هر باشه ادامه جمله. خب پس but for هم حرف اضافه است. گفتیم حرف اضافه نمیتونی همینجوری عادی بین اعضای جمله قرار بدی، چون حرف اضافه مفعول حرف اضافه هم میخواد، لخت که نمیتونه بیاد. این 1 و 4 حرف اضافه ان، 3 هم که حرف رفت قیدی که تنهایی نمیتونه بیاد، هم فاعل و فعل و اینا میخواد دیگه، بدبخت نمیتونه همینجوری بیاد. پس تنها گزینه‌ای که قیده nonetheless دیگه. تنها قیدی که ما اینجا داریم nonetheless، همون nevertheless، همون هوا. اینا میتونن بیان، مشکل خاصی ندارن. میگه اگه تبلیغات یه هنر خالص و رسمی نباشه، با این حال قطعا هنر هست. اگه هنر رسمی و خالص و اینا نباشه، با این حال هنر که هست دیگه. اوکی؟ اینجوری دارن. بسیار هم عالی. این همه سال 14. پس 1 و 4 حرف اضافه بود، همونجوری لخت نمیتونستن بیارمشون. مفعول حرف اضافه چیزی میخوان اینا. گزینه 3 هم در واقع این حرف رفت قیدی یک چیزی فاعل و فعلی بعدش میخواد، همینجوری لخت نمیتونه بیاد. این از سال 14 15 مال ارشد زبانن. اینا مال ارشد زبانن که بقیه‌شون رو گذاشتم برای لایو بعد. این از سال 14 بریم برای سال 15. سال 15 چی میگه؟ استاد ببخشید، جانم. اون 14 رو میشه متن صورت سوال ترجمه کنین؟ ترجمه کردم دیگه. گفتم اگر تبلیغات هنر رسمی و ناب نباشد، با این حال قطعا هنر است. اوکی؟ اگه هنر با حال نابی نباشه، هنر که دیگه هست حداقل. درسته حالا ناب نیست، هنر که هست دیگه. نکن. درست استاد، مرسی. آره متوجه شدم. خیر ان شاء الله. مثلا میگیم اگه مرتضی پسر خیلی خوشگلی نباشه، پسر قطعا خوشگلی هست. حالا درسته خیلی خوشگل نیست، خیلی ناب نیست این حرفا، ولی دیگه حداقل خوشگل که هست دیگه. اینجوری مثلا. یا میتونیم بگیم اگه مرتضی پسر خیلی خوشگلی نباشه، با این حال قطعا پسر هست. حالا درسته تو میگی خوشگل نیست، ولی خب دیگه پسر بودنش که دیگه شک نداریم. این همینه. درسته تو میگی این هنر ناب نیست، ولی دیگه حداقل هنر هست دیگه. قطعا هنر دیگه هست. خیر ان شاء الله. بسیار. بریم برای 15. سال 15 اینجا چی داریم؟ یک جمله واره قیدی داریم، بعد کاما اومده و این حرفا. بریم بخونیم. میگه although the recession may technically be over. اگرچه recession یعنی چی مرتضی؟ recession استاد میشه رکود. آفرین. اگرچه رکود از لحاظ تکنیکی به صورت فنی میتونیم بگیم تموم شده. The end result of this shift in wealth is a vicious circle in which
یه کاما اینجا داریم مرتضی اینجا 2 تا کاما من دارم، درسته؟ این کدوم حالت معترضه بله، است؟ 9 تا حالت معترضه داریم. یکی از حالت معترضه بلافاصله بعد از تو در تو استاد. بلافاصله بعد از یادته میگفتیم وقتی کاما لام بلافاصله بعد گزینه از حرف چی بود اضافه استاد؟ میاد، میگفتیم وقتی کاما آره. بلافاصله بعد از حرف اضافه میاد، بلافاصله بعد از حرف ربط قیدی میاد، بلافاصله بعد از ضمیر موصولی میاد. این کاما چیه؟ کامای معترضه است. پس این قسمتی که من اینجا دارم معترضه است، درسته؟ توضیح اضافه است، معترضه است. درسته. قبوله؟ پس این معترضه است. مرتضی تو معترضه 3 تا چیز نمی اومدن. چی؟ جمله کامل نمی اومد استاد. آفرین. گزاره نمی اومد، یعنی اگه از جمله فایلشو پاک آره. کنی بازم اون نمیاد که بهش میگفتیم گزاره. دیگه چی نمی اومد تو معترضه؟ هم دت وصفی هم دت نمی وصفی هم اومد. نمی اومد. بسیار عالی. مرتضی کدوم گزینه جمله کامله؟ اولی. اولی. significant rise is فاعل و فعل دیگه، واضحه جمله کامله. پس این که هیچی، جمله کامله تو معترضه نمیاد. مرتضی این فعل دارم ولی فاعل ندارم. یادت میگفتیم فعل بدون فاعل نداریم، فاعل بدون فعل نداریم، دقیقاً استاد داره. فاعل بدون فعل نداریم، فعل بدون فاعل نداریم. تموم شد. مرتضی اینو نگاه کن، این raised رو نگاه کن. مرتضی raised میبینیش؟ بله. مرتضی بله، قبول داری این فعل نیست؟ چون اگه فعل بود چی میخواست؟ فاعل میخواست. آفرین. ولی فاعلی نداره، پس این فعل نیست. پس چیه؟ پی پیه. قبول داری؟ پی پی دقیقاً استاد. آفرین. حالا یا میتونه وجه وصفی کوتاه شده هم پی پیه نه. در هر صورت. در هر اوکی. صورت پی پیه دیگه، درسته؟ آره. وجه آره وصفی و استاد، جمله آره. واری وصفی اینا همشون پی پی ان دیگه فرمتشون. پس این یا فعل گذشته است یا پی پیه. چرا فعل گذشته نیست؟ چون اگه فعل بود فاعل میخواست، خب فاعلش نیومده. پس این پی پیه. مرتضی قبول داری پی پی مجهول آی ان جی معلومه؟ بله استاد. یادت آره. دیگه این نکات دیگه. این پی پیه مجهوله، پس اگه مجهوله چطور مفعول گرفته؟ دقیقاً. تموم شد. پس این نمیتونه درست باشه. اگه فعل باشه فاعل میخواد، اگه پی پی مفعول نمیتونه بگیره، مجهوله. پس هیچ کدوم نمیتونه باشه. پس خداحافظ. جواب گزینه 3. کسی میتونه بگه اینجا ابسنت چه معنی میده؟ استاد although the recession may technically be over the میتونیم end of مثلا شرطی ترجمهش کنیم؟ ابسنت چه معنی میده اینجا؟ ابسنت جمله رو بخونید. نه، حرف با وجود- اضافه؟ در نبوده استاد. در در نبوده نبوده. نمیشه. آفرین. بدونه. در نبوده آره. معنی without میده، درسته؟ اینجا ابسنت معنی without میده، بدونه. پس یکی از معانی ابسنت بدونه هست، ولی نیاز نداشتی اینو بدونی. چرا نیاز نداشتی؟ چون بقیه راحت رد میشدن. ولی اینجا ابسنت در واقع حرف اضافه است، معنی without میده. پس حواستون باشه ابسنت معنی without میده. از کجا فهمیدم حرف اضافه است مرتضی؟ چون استاد بعدش یه اسمی اومده. آفرین. گروه اسمی اومده، پس حتما این حرف اضافه است دیگه، چون تفسیر دیگه ای براش نداریم. چون اگه بخواد صفت باشه، صفت بعد از ا و ان میاد برای اسم دیگه. پس این چرا صفت اینجا اومده؟ پس حتما این حرف اضافه است که بعدش گروه اسمی اومده. خودم میتونم نتیجه بگیرم. حالا برای absent در معنی without مثال ببینیم. اینو بخون. absent her glasses she خب. couldn't read the menu. بدون انکاش Without نمیتونست her- منو رو بخونه. آره. بعدی absent further evidence the case will be dismissed. بدون شواهد بیشتر این کیس، این پرونده بسته میشه، کنار گذاشته میشه. بعدی absent a miracle they'll lose the match. بدون معجزه اونا مسابقه شکست میخورن، در واقع مسابقه شکست میخورن. آره هرچی. ولی یه نکته مشترک دارن این سه تا جمله مرتضی، توجه کردی؟ یه حالت مشترکی دارن با هم. یاد چی میافتی؟ چی استاد؟ یاد چی؟ این قسمت رو نگاه کن. یه ویل داره، یه کود داره، یه ویل داره. یاد چی میافتی؟ نمیتونم دقیقاً الان نمیدونم استاد یاد چی میافتم، ولی داره میگه اگه این نباشه این اتفاق نخواهد افتاد. یعنی چی؟ یه یاد چیز چی به میافتی؟ حالت- یاد اگر میافتی، درسته؟ یاد شرطی. دقیقاً شرطه. آفرین. آره یه من مفهوم شرط گفتم داره. آره. چند از آفرین که پیش. گفتی. آفرین به رضا دالوند. ولی کجا خونده بودی رضا دالوند؟ لو بده. اینو حقیقتش از استاد عباسی شنیدم. آفرین. خیر انشالله. پس این حالت شرطیه. بدون کلا همیشه شرطیه دیگه. بدون کمک من موفق نمیشی. یعنی چی؟ یعنی اگه من کمکت نکنم موفق نمیشی دیگه. همه بدون ها در اصل جمله شرطی هم هستن دیگه. بدون پول نمیتونی موفق بشی تو این جامعه. یعنی چی؟ یعنی اگه پول نداشته باشی نمیتونی موفق بشی تو این جامعه. همه بدون ها در اصل شرطی هم میتونن نوشته بشن. اینجوری داستانش. ببخشید استاد، جانم. از تابستون
قرار بود یه لیستی قرار بدی تمام حرف ربط‌ها حرف تمامشون اضافه دادم باشه ما که حرف ربط‌ها رو که دادم کامل. دیدیش؟ کجا گذاشتید من حرف ربط‌ها رو براتون گذاشتم و کسی دیده؟ کدوم استاد گروه منم ندیدم. ندیدی؟ تو گروه گرامر گذاشتم و اگه قرار نذاشتم دادید اگه قرار ندادم براتون میفرستم الان. آره مشکلی نیست، براتون میفرستمشون همین الان. من ندیدم که بذارید نیاز نیست همشونو اون بدونین آخه، اون مهماشو که بلدی دیگه، همشو تقریبا بلدی. شاید تو کنکور اومد نه دیگه هر چی به درد بخور باشه تو تست میبین، نگران نباش. همش دوباره همش نباش، چون حرف اضافه ها همش بخوای یاد بگیری حس میکنی خیلی زیاده، ناامید میشی. ولی همون تست بزنی دونه دونه کم کم یاد بگیری بهتره، که هم الان تست زدی برای کنکور همش یاد گرفتی تقریبا. خب اوکی؟ مثلا این که اینجا بود خب آخه تاثیر رو که حل ما تست می‌زنیم نداشت، دیدی؟ نیست. تاثیر رو حل تست نداشت. تو قبل از این کنکور ابسنت بعد نبودی معنی ویداوت میده، ولی دیدی هیچ تاثیر رو حل تستت نداشت. تو یک راحت رد میکردی، دو راحت رد میکردی، چهارم راحت رد میکردی. اوکی؟ با همون نکاتی که بلد بودی 1 و 2 و 4 راحت رد میکردی، پس تاثیر رو حل تستت نداشت اگه چیزی دیدی باشه، به شرطی که تو نکات اصلی رو کامل بلد باشی. پس زیاد نگران این چیزا هم نباش. ولی اگه بلد باشی خوبه، یعنی نشون میده خیلی فرد خوبی هستی. الکی کسی نکته چیزی اگه داره بگه، هر جای پامی چیزی داره بگه اگه زود گفتم. استاد فقط باتفور معنیش استاد میشه بگید یه بار دیگه؟ باتفور در واقع گفتم کوتاه شده یک جمله شرطی، اگر فلان چیز نبود، اگر فلان چیز نباشه، اینجوریه. در واقع حرف اضافه است، از لحاظ ساختاری حرف اضافه است. اوکی؟ از لحاظ ساختاری حرف اضافه است، یعنی بعدش یه گروه اسمی میاد. اوکی؟ ولی وقتی میخوای ترجمهش کنی تو فارسی، معنی فارسی خوبی نمیتونی بگی، باید همون خواستم حالت اصلیش بپرسم بگی. ببینم کنکورم اومده بود تو تیر قلم چیز مایانه زیاد اومده دیگه، تو قلم چیز زیاد دیدی باتفور رو. هر توی وقت کنکور نیومد ها تو کنکور من یادم نیست، ولی توی باتفور شاید تو کنکورم فکر کنم اومده، حالا دقیق یادم نیست. باتفور فکر کنم تو کنکورم اومده. وایسا 404 یه لحظه چک میکنید فکر کنم 404 رو اومده بود. منحصرا 404 یادت کدوم بود؟ محل 1 یا 2؟ تیرما تیرما بود. باتفور پیدا کنید. باتفور کسی میتونه باتفور پیدا کنه؟ از فور اومده ولی باتفور نیومده. این فرق داشت یه لحظه فورش رو آره. یادم بود اوکی، ولی باتفور تو قلم شاک اومده بود. نکته چیزی کسی داره بگه حتما. استاد سال 15 بله سال 15 چشه؟ این گزینه 4ش خب خب اینا من متوجه نمیشم این چه ساختاریه که اومده ون آورده بعد یک دونه پی پی هم ساختار حالا غلطه بهش میگن، ساختاری که غلطه. اوکی؟ اصلا همچین چیزی نداریم درسته؟ چرا نداریم؟ توضیح دادم، گفتم این ریز یا پی پیه یا فعل گذشته است دیگه، دو تا حالت که بیشتر نداره. درسته؟ نه استاد الان همینو بررسی کنیم. اگه فعل گذشته باشه بازم غلطه، چرا غلطه؟ بگو. چون فاعل نداره. آره آفرین. چرا پی پی اگه باشه غلطه؟ خب اگه پی پی باشه بازم دوباره باید یه فاعلی میداشت. نداره بابا دوباره. اگه پی باشه پی چرا پی غلطه؟ خب البته آره اونو میدونم که الان بعدش مفعول اومده نباید میومد. خب آفرین گرفتی؟ اگه فعل ولی باشه استاد فاعل میخواد، اگه پی پی باشه نمیتونه مفعول بگیره. هیچ کدوم از این شرایط ارضا نشدن، پس این هیچ کدوم نمیتونه باشه، بس غلطه. گرفتی؟ الان اگه این یه پی پی بود که بعدش هم مفعول نداشت دیگه درست باز میشد. دیگه درست میشد. خب بعد اوکی؟ از خب الان اینجا ما ونو داریم بعدم پی پی داریم بعدم مفعول نداشته باشه. خب وایسا. الهام is a good girl when not helped. چی مثلا؟ she lose. الکی این چی بوده الهام؟ یعنی چی؟ جمله واره قیدی بوده کوتاه شده دیگه. گرفتی الان؟ یعنی زمانی که کمک نشه شکست میخوره. مثلا دختر خوبیه ها، ولی اگه بخواد یه مسابقه رو ببره باید کمکی هم بهش بشه. یه کمکی هم بهش بشه، تنهایی نمیتونه ببره. مثلا الکی یعنی اینجا ببین جمله واره قیدی کوتاه شده دیدی دیگه، زیاد دیدی دیگه. دیدی فاعلو پاک می‌کردیم، فعل تو بی رو پاک می‌کردیم، فقط پی پی میموند. یادته؟ پارتیسیپل بود که پی پی بود آینجی بود آره بعدش جمله یه واره کار قیدی بود بود بعدش که کوتاهش می‌کردیم، فاعلو پاک می‌کردیم، فعل تو بی رو پاک می‌کردیم، پی پی مثلا میموند. زیاد از اینا دیدی. آره درست است. مرسی. بسیار عالی. پس اینجا توضیح دادم چرا غلطه. این یا باید فعل باشه یا باید پی پی باشه. فعل نمیتونه باشه. چرا؟ چون فاعل نداره. پی پی نمیتونه باشه چون مفعول گرفته. تموم شد.
پس تو خود جمله هم این جمله واره قیدی مونه، این قسمت هم که جمله واره وصفی مونه، این هم که جمله واره وصفی مونه، بقیش هم که اند دیگه. کسی میتونه بالانس اینم بگه دیگه؟ بریم بالانسش هم بگه. بالانس اینم کسی، مرتضی میتونه بگی بالانسشو؟ استاد یه دونه آلدو داریم، یه دونه می داریم. اول بعد یا رب دهنده ها رو بگو یا با فعلا رو با هم بگو، چرا قاطی میکنی؟ اول رب دهنده رو بگو. نه خب دارم آشش. یه دونه آلدو داریم اینجا. آها خب یه رب دهنده دیگه یه بگو. دونه این این ویچ داریم، یه دونه آفرین. اینویچ. آره یه آفرین، دونه این ویچ اینویچ داریم. دیگه چی داریم. داریم؟ یه دونه هم اند داریم. آفرین، اندم بین دو تا جمله اومده پس شمرده میشه. 3 تا رب دهنده داریم، پس 4 تا فعل باید بهم بگی. بدو 4 تا فعل بهم بگو. یکی آر ریلاکتنت استاد، یکی آفرین، میبی. میبی اول بگو، میبی اول جمله. آره اوکی باش. من به آخر داشتم میمدم به اول. یکی می داری، یکی میبیه هست. آفرین. یکی ایز هست اینجا، ایز آفرین. ویشز. یکی آفرین. همین آر ریلاکتنت هست، یکی هم کنتینیوس. آفرین. 3 تا رب دهنده داریم و 4 تا فعل داریم. مرتضی اینجا دیمن چیه؟ اسم دیگه. چه بسیار عالی. تقاضا. بسیار عالی. مرتضی اینجا رو نگاه کن، اور اومده تو استگنیت اور تو دیکلاین که باز هم تو رو فاکتور گرفته، مثل همون سوالی که بالاتر حلش کردیم. دقیقاً. کسی نکته چیزی داره؟ اگه نداره دیگه بریم. از 9 اومدیم الان نزدیک 11. 10 نفر تونستن دووم بیارن، 16 نفر وارد شدید، فقط 10 نفر تا آخر موندید. نکته چیزی خیلی خوب بود ابهامی؟ استاد، متشکرم. نکته چیزی ابهامی بگید. خیلی هم عالی، امیدوارم که مفید بود باشه. فعلا خدا نگهدار. خدا خسته نباشه.